به نام خدا، با عرض سلام خدمت همه شما زبان آموزان عزیز. یونیت 2 از مجموعه امریکن انگلیش فایل سطح 3 رو شروع میکنیم. یونیت 2A رو میخوایم با هم کار بکنیم. در این درس در بحث گرامر present perfect and simple past رو داریم. در کتاب گذشته یعنی سطح 2 با هم کار کردیم. اینجا مروری هست و مقداری هم مطلب اضافه میشه. در وکب مانی و کلماتی که مربوط به پول هست رو باشون آشنا میشیم. در پرونانسیشن the letter O. عنوان درس هم spend or save یعنی خرج کردن یا جمع کردن. spending money خرج کردن و saving or saving up جمع کردن و پس انداز کردنه. در قسمت حبابی have you paid the phone bill yet؟ آیا قبض تلفن رو خلاصه پرداخت کردی؟ و yes I paid it yesterday. بله دیروز این رو پرداخت کردم. Number 1 vocabulary money. A. 134 listen to a song about money. Fill in the blanks with phrases A to G. خب در سمت راست یه ترانه‌ای هست که فایل صوتیش رو هم که 134 هست گوش میکنید. این ترانه متنش اومده در این صفحه و کافی هست که شما با گوش کردن بتونید قسمت‌های خالی رو پر بکنید. اما کلماتی که لازم هست یا عبارات لازم در قسمت A to G اومده، میتونید از اینها استفاده بکنید و در این قسمت‌های خالی سمت راست قرار بدید. قبل از اینکه این کار رو شروع بکنیم میتونیم یه صحبتی بکنیم در مورد کلمات یا عباراتی که در اینجا قرار گرفته. A material world که یک دنیای مادی هست. material از ماده میاد و material world جهان مادی هست. و B comes with a fee یعنی هزینه داره. comes with a fee. و C foot the bill یعنی هزینه ها رو پرداخت کردن، قبضا رو پرداخت کردن هست. for free یعنی رایگان. E paper or plastic برمیگرده به موضوع پول که دو نوع داره، نوع کاغذی و پلاستیکش که میدونید کارت های اعتباری یا کردیت کارت هست. F shopping sprees یعنی خریدهای بی حساب و کتاب در مدت کوتاهی، زمانی که شاید حالا فرد میره مسافرت و پول زیادی داره و بدون حساب و کتاب بی اندازه خرید میکنه، shopping sprees میشه. به عبارتی در انگلیسی میتونیم بگیم a short period of time when you do a lot of one activity, especially spending money or for example drinking alcohol. در قسمت G هم with money اومده که یعنی rich یعنی پولدار. این عبارات رو با هم کار کردیم. به فایل صوتی گوش بکنید، فایل قسمت های خالی رو پر بکنید. بعد میریم قسمت B و متن رو با هم چک میکنیم. خب متن رو با هم کار میکنیم. educated with money means rich تحصیل کرده و پولدار with money. در قسمت 2 but he'll foot the bill in all situations اون در همه وضعیت ها قبض ها رو پرداخت میکنه، هزینه ها رو پرداخت میکنه یا خواهد کرد. he'll foot the bill. و قسمت 3 هم که paper or plastic don't matter پولی باشه، کاغذی باشه یا پلاستیکی باشه فرقی نداره. paper or plastic گفتیم که پول کاغذی و یا کردیت کارت هست. و قسمت 4 and shopping sprees vacations and shopping sprees تعطیلات و خریدای بی حد و حساب shopping sprees. Number 5 always number 5 comes with a fee. این نوع دخترها همیشه هزینه بردار هستن. comes with a fee. فی که میدونید هزینه هست. Hey now there is nothing for free. چیزی رایگان نیست. for free یعنی رایگان بودن. و number 7 losing their souls in a material world در یک duniای مادی روحشون رو گم میکنن. a material world هست. برمیگردیم قسمت B. listen again and read the lyrics. which phrase A to G means. خب lyrics رو که میدونید متن ترانه هست، دوباره باید نگاه بکنید به متن، گوش بکنید به فایل صوتیش و بگید که این کلمات کدومی که از عبارت ها با معانی زیر مچ میشه. خب number 1 rich هست، میدونید که در این متن with money بوده. with money number 1. و 2 cash or credit cards خب مشخص paper or plastic. و you have to pay for it
یعنی باید پرداخت بکنی براش، میگه comes with a fee. comes with a fee. Number 4 pay the bill. پرداخت کردن هر قبضی یا در صورت حسابی رو میگیم pay the bill که اصطلاحش میشه foot the bill. و number 5 that you don't have to pay for. You don't have to pay for means for free. For free یا رایگان. You don't have to pay for یعنی نیازی نیست شما پولشو پرداخت بکنید. Number 6 buying a lot of things at one time. Shopping sprees is buying a lot of things at one time. خرید کلی وسیله در یک زمان shopping sprees هست. Number 7 a consumer society. جامعه مصرف کننده is a material world. A material world, a consumer society. consume یعنی مصرف کردن. فعلش هست اسمش consumption و فاعلش میشه consumer مصرف کننده. society جامعه. What do you think the song is saying? ترانه داره چه چیزی رو بیان میکنه؟ پیامش چی هست؟ Do you think it is? فکر میکنید که very cynical, sad but sometimes true, offensive to women and men. Very cynical. Cynical یعنی بدبینانه. Very cynical or pessimistic هست. قبلا در کتاب‌های قبلی pessimist بودن و optimist بودن رو خوندیم. Cynical یعنی believing that people only do things to help themselves and not for good or honest reasons. بدبین اینکه انسان‌ها خودخواه هستن و زندگی هیچ ارزشی نداره. به این شکل هست آیا؟ و اینکه sad but sometimes true غم انگیزه اما بعضی وقتا حقیقت داره. و offensive یعنی extremely unpleasant. For example, an offensive word or behavior. حرف یا رفتار رنجش آور یا توهین آمیز نسبت به offensive to. For example, this word is or this song is offensive to women or men, for example. خب به این سوالات میتونید پاسخ بدید. اگر هر کدوم از اینها نظر شما هست توضیح میتونید بدید. و میریم قسمت D page 154 vocabulary bank money. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. خب در صفحه 154 vocabulary bank هستیم. We're going to talk about money. Part 1 verbs. Complete the sentences with a verb from the list. خب لیستی از افعال داریم. be worth, borrow, can't afford, charge, cost, earn, inherit, invest, lend, owe, raise, save و waste که همگی در ارتباط با پول و هزینه کردن و غیره هست که در متن هم به معناشون و هم به مثالهاشون خواهیم پرداخت. بریم به قسمت متن. Number 1 my uncle died and left me $2,000. عموی من مرد و $2,000 برای من باقی گذاشت. left me یعنی برای من باقی گذاشت. و به شکل دیگه میگه I'm going to inherit $2,000. inherit استرس روی ه. inherit یعنی قراره که من $2,000 ارث ببرم. inherit. Number 2 I put some money aside every week for my next vacation. To put some money aside یعنی پول کنار گذاشتن. aside یعنی به یک گوشه گذاشتن. Put some money aside every week هر هفته for my next vacation. برای تعطیلات بعدی خودم پول کنار میذارم. به عبارت دیگه put aside some money رو میتونیم به این شکل بگیم I save money every week. پول پس انداز میکنم هر هفته. I save money. Number 3 my brother promised to give me $50. برادرم بهم قول داد که $50 به من بده. He promised to lend me $50. He promised to lend me. L-E-N-D. lend یعنی قرض دادن. میگیم lend somebody. To lend somebody some money for example. در برابرش borrow هست که در number 4 میبینیم I need to ask my mom to give me $20. من باید از مادرم بخوام که به من $20 بده. To give me. I need to borrow $20 from my mom. من باید یا لازمه
که $20 از مادرم قرض بگیرم. Borrow from someone. Lend somebody. Borrow from هست. قرض گرفتن. B-O-R-R-O-W هست. از بانک هم که ما پول میگیریم، قرض میگیریم، یعنی وام میگیریم، borrow میکنیم. Number 5. I often spend money on stupid things. من اغلب پولم رو روی چیزای احمقانه یا چیزای بی ارزش هزینه میکنم. I often spend money on. دقت داشته باشید. Spend money حرف اضافه on. و I often waste money. waste W-A-S-T-E یعنی من اغلب پول رو هدر میدم، حیف و میل میکنم، waste میکنم. به عنوان فعل هست waste. Number 6. I don't have enough money to buy that car. به اندازه کافی پول ندارم که اون ماشین رو بخرم. وقتی به اندازه کافی پول نداشته باشی، از عهده کاری نتونی بر بیای، فعل afford رو استفاده میکنیم. I can't afford to buy that car. Can't afford یعنی از عهدهش بر نمیام، از عهده خرید اون ماشین بر نمیام. اگر I afford هست یعنی از عهدهش بر میام. Number 7. I usually have to pay the mechanic $400 to fix my car. معمولا باید به مکانیک $400 بدم تا ماشینم رو تعمیر کنه. I usually have to pay the mechanic $400 to fix my car. The mechanic charges me $400. مکانیک $400 از من همیشه طلب میکنه تا یا درخواست میکنه تا ماشینم رو تعمیر بکنه. charges me یعنی این هزینه رو میندازه گردن من. These shoes are very expensive. They are $200. این کفش‌ها خیلی گرونن. $200 هم قیمتشونه. They cost $200. میتونیم از فعل cost استفاده کنیم. اونها هزینهشون $200 هست یا هزینه برمیدارند. Number 9. Jim gave me $100. I haven't paid him back. جیم به من $100 داد. gave me و I haven't paid him بهش بر نگردوندم. paid him back. yet یعنی هنوز. I haven't paid him back yet. هنوز پولو بهش پرداخت نکردم. yet که در اینجا اومده و با ساختار present perfect هست یعنی که هنوز پولو بر نگردوندم و قصد دارم که این کار رو انجام بدم. yet اینجا به این معنا هست. و اما موضوع خودمون I owe Jim $100. من به جیم $100 بدهکارم. I owe him. O-W-E فعلش هست. Number 10. I want to put money in a bank account. They will give me 5% interest. میخوام پولمو توی بانک بذارم. To put money in a bank account یعنی توی یک حساب بانکی. In a bank account. deposit میخواد بکنم. They will give me 5% interest. به من 5% سود میدن. I want to invest some money. میخوام کمی پول invest بکنم یعنی سرمایه گذاری بکنم. invest. 11. I work in a supermarket. They pay me $1,600 a month. من توی سوپرمارکتی کار میکنم. اونا به من $1,600 در ماه پرداخت میکنن. I earn $1,600 a month. I earn E-A-R-N درآمد من انقدر هست یا انقدر درآمد دارم من. Number 12. I could sell my house for about $200,000. میتونم خونم رو $200,000 بفروشم. My house is worth about $200,000. خونه من is worth یعنی ارزشش اینقدر هست. تقریبا $200,000 ارزش داره. is worth و یا is not worth ارزشش اینقدر نیست. Number 13. We need to get people to give money to build a new hospital. لازمه که از مردم بخوایم که پول بدن تا یک بیمارستان جدید رو بتونیم بسازیم یا بسازیم. To give money to build a new hospital. We want to raise money. میخوایم raise the money یعنی میخوایم پول جمع بکنیم. For the new hospital برای بیمارستان جدید پول جمع آوری کنیم.
to raise money for something یعنی برای موضوعی پول جمع کردن، فراهم کردن. raise بالا بردن هم هست، مثلا you raise your hand in the class دستتون رو بالا میبرید. you raise your voice صداتون رو بالا میبرید. و یا they raise the price قیمت رو بالا میبرن. خب به این قسمت فایل صوتی 135 listen and check میتونید گوش بکنید، چک بفرمایید و حتما ریپیت داشته باشید، تکرار بفرمایید. بریم قسمت 2 prepositions. Complete the preposition column with a word from the list. لیستی از preposition ها اینجا اومده. میریم قسمت 1. Would you like to pay in cash or by credit card؟ یادتون باشه به این شکل میگیم Would you like to pay in cash، نمیگیم by cash. و همینطور میگیم by credit card. in cash by credit card. نقدی پرداخت میکنید یا با credit card. in cash or by credit card. Number 2, I paid for the dinner last night. It was my birthday. I paid for the dinner. من پول شام دیشب رو پرداخت کردم. I paid for. You pay for something. Number 3, I spent $50 on books yesterday. من برای کتاب ها $50 هزینه کردم. حالا دیروز هزینه کرده. I spent گذشته فعل spend هست با تی. I spent $50 on books. یادتون باشه you spend money on something. روی چیزی هزینه میکنید. مثل فارسی خودمون میگیم روی، یادتون نره میگیم on something. Number 4, my uncle invested all his money on real estate. عموی من یا دایی من همه پولش رو روی real estate یعنی املاک سرمایه گذاری کرده. To invest money on something. To spend money on something. Number 5, I don't like lending money to friends. پول قرض دادن به دوستان رو دوست ندارم. To friends. Number 6, I borrowed a lot of money from the bank. پول خیلی زیادی از بانک قرض گرفتم یا وام گرفتم. From the bank. From my friend. Number 7, they charged me $120 for a haircut. اونا برای یک اصلاح مو $120 برای من هزینه بریدن. They charged me $120 for a haircut. برای haircutش. Number 8, I never get into debt. I hate owing people money. I never get into debt. من هرگز وارد قرض و بدهکاری نمیشم. Never get into. I hate owing. او گفتیم بدهکار بودنه، در قسمت بالا گفتیم. بعد از hate هم ساختار گرامری هم اگر نگاه کنیم hate گفتیم از جمله افعالی هست که بعدش ما gerund داریم. I like, I love, I hate و بعدش gerund owing و غیره. Part B 136 listen and check. به فایل صوتی حتما گوش کنید، تکرار بفرمایید و بعد از اون برید قسمت C cover the preposition column, look at the sentences and remember the prepositions. اگر در قسمت ستون preposition ها نوشتید پاسخ ها رو چه بهتر، و اگر هم در این قسمت نوشتید سعی کنید که از مانیتور استفاده کنید، نگاه کنید و بلند یه بار دیگه تکرار و مرور بفرمایید. بریم قسمت nouns. Match the nouns and definitions. یه سری nouns اینجا هست که باید با definition ها یا معانی که در اینجا آورده، تعاریفی که هست با هم مچ بشه. یه دور با هم میخونیم. ATM استرسش هم روی M هست. ATM British English cash machine. Bill, coin, loan, mortgage, salary و tax کلماتی هست که مربوط به مانی هست و ما باید در قسمت های پایین با توجه به definition هایی که هست قرار بدیم. Number 1, a piece of money made of metal. یه قطعه پول هست یا یه تکه پول هست که از فلز درست شده، coin. و Number 2, a piece of paper that shows how much money you have to pay for something. یه تیکه کاغذ هست، برگه‌ای هست که نشون میده که چقدر پول باید برای چیزی پرداخت کنید. bill تلفظ bill که صورت حساب میشه یا قبض میشه. و number 3, the money you get for the work you do. پولی که شما به خاطر کاری که انجام میدید میگیرید salary هست. معمولا salary ماهانه هست. wage هم
WAGE دستمزد گفته میشه. Number 4 money that you pay to the government، پولی که به دولت پرداخت میکنید is called tax. TAX مالیات هست، جمعش هم taxes ES میگیره. و number 5 money that somebody or a bank lends you، پولی که کسی یا یه بانک به شما قرض میده loan هست LOAN loan. و number 6 money that a bank lends you to buy a house، پولی که بانک به شما قرض میده تا باش خونه بخرید mortgage هست mortgage. به نحوه نوشتن mortgage در قسمت بالا دقت بفرمایید، یه تی در اینجا داریم که تلفظ نمیشه mortgage. و 7 a machine where you can get money، دستگاهی هست machine تلفظش و میتونید شما اونجا پول بگیرید. ماشین ATM هست در امریکن، در بریتیش هم که کش ماشین هست. ATM هم حروف اختصاری 3 کلمه هست automated teller machine. تلر همون کارمند بانک هست که قسمت تحویلداری هست به شما پول میده و دستگاهی که تلر باشه و automated باشه اتوماتیک شده باشه میشه ATM. پارت B 137 که میدونید چه کاری باید انجام بدید، حتما به دو سوی این قضیه نگاه بکنید، یعنی اینکه کوین رو بیاید تعریف کنید، بیل رو بیاید تعریف کنید و یا اینکه این قسمت رو بپوشونید و تعاریف رو نگاه کنید و اسمش رو بیاید بگید. و اما در قسمت نوت phrasal verbs I took out $200 from an ATM. Took from my bank account. Took out یعنی کشیدم. $200 از ATM کشیدم، یعنی از به حساب بانکی خودم my bank account. Took from I took out. شما وقتی که چیزی رو بیرون میارید از جایی take out میکنید. For example اگر در ماشین لباسشویی لباس داشته باشید you take out the clothes وقتی که finish میشه جابتون. یا اگر dentist دندون شما رو میکشه he takes out your tooth. و در بحث ATM هم به همین شکل you take out for example $100 from an ATM machine or system. When can you pay me back the money I lent you? کی میتونی پولی رو که بهت قرض دادم برگردونی؟ Pay me back برگردوندن return. The money I lent you. Lend گذشته lent. و I have to live off my parents while I'm in college. من باید live off means depend on financially یعنی وابستگی مالی داشتن. من در زمانی که در دانشگاه هستم، در حالی که while I'm in college در حالی که در دانشگاه هستم باید با پول پدر و مادرم یا والدینم زندگی بکنم. To live off somebody else. To live off یعنی از منبع مالی خاصی یا فرد خاصی استفاده کردن، بستگی به بافتی که در جمله داریم هست. به عنوان مثال the farmer lived off his land. کشاورز از زمین خودش روزی می برد یا روی زمین خودش کار میکرد و درآمد خودش رو داشت. It's difficult for me and my wife to live on only one salary. To live on یعنی have enough money for basic things you need to live. به اندازه کافی پول داشته باشی که بخواید نیازهای اولیه زندگی رو برطرف کنی. برای من و همسرم یعنی خانومم سخت هست که با یک حقوق بخوایم نیازهای اولیه‌مون رو تأمین کنیم. خب برمیگردیم با هم به page 14 to the main lesson. خب با هم بخش pronunciation page 15 رو شروع میکنیم. The letter O، صدای حرف O رو در این درس با صداهای مختلف آ کوتاه، آی کشیده و بلند و صدای O که صدای معمول O هست کار میکنیم. Can you remember which word rhymes with money in the song Girls and Boys؟ خب میتونید به خاطر بیارید که کدوم کلمه در ترانه Girls and Boys با money هم قافیه هست. Rhymes with a word rhymes with another word یعنی هم قافیه میشه با یک کلمه دیگه. For example lover and cover they rhyme. Lover and cover rhyme. خب در پاسخ ما هم money and funny. Funny rhymes with money.
B. Look at some more words with the letter O. Put them in the correct column. لیستی از کلمات در قسمت پایین اومده. میتونید باید این کلمات رو در جدول قرار بدید در ستونهای مناسب. به فایل صوتی اول گوش کنید. دقت بفرمایید در هر کلمه او به چه شکل تلفظ میشه. پرونانسیشنش آ کوتاه هست مثل up و یا آ مثل clock و او مثل phone. خب بعد از اینکه به فایل صوتی گوش کردید پاسخ‌ها رو هم با هم چک میکنیم. در ستون اول done، money، nothing، some و one که صدای آی کوتاه دارن مشخصه و اونهایی که صدای آی بلند دارن dollar، honest، shopping و صدای او close، loan، go، او و sold هست که در بریتیش با اندکی تفاوت این او آخر تلفظ میشه. مثلا میگیم go، او به این شکل. خب میریم قسمت دی با هم. Look at some words with the letters or. How is or usually pronounced when it is stressed? Which two are different? خب or گاهی وقتا صدای or تلفظ میشه و گاهی وقتا هم صدای حالت با شعا هست تلفظ میشه. با هم چک میکنیم کلمات رو ببینیم که چه صدایی در کلمات داریم. afford صدای or، afford، order این هم استرس دارن و worth، organize صدای or، mortgage، store و work صدای worth و work متفاوت از کلمات دیگر هست. Part F practice saying these sentences. با هم جمله های زیر رو میخونیم. Let's go shopping for clothes. صدای او، صدای آ بلند و او. Can I borrow some money? با صدای آ، row، some money آی کوتاه دوتای آخر. He won $1,000,000. won آی کوتاه، million صدای n و dollar صدای آی بلند. They can't afford to pay the mortgage. اونا نمیتونن قسط مسکنشون رو پرداخت بکنن. afford صدای or و mortgage صدای or. و I work in a store. من در یک فروشگاه کار میکنم صدای work و store صدای or داریم. I've done nothing wrong. I've done nothing wrong. من کار اشتباهی انجام ندادم صدای آ هست در اینجا. و part 3 reading and speaking. Read the questionnaire and choose your answers. B. Compare your answers with a partner. Say why. C. Communication, spender or saver. Page 104. Find out if you are a spender or a saver. خب این قسمت های A, B, C همه با هم هست. همه در متن تجمیع شده. ما باید متن رو بخونیم. در این متن در مورد اینکه شما سپندر هستید یا سیور هستید، اینکه پول خرج کن هستید یا پول جمع کن صحبت میشه. هر سوالی 3 تا گزینه داره و گزینه هاش هم A, B, C هست. وقتی که کارمون تموم شد شما علامت زدید میریم قسمت کمیونیکیشن و میبینیم که شما سپندر هستید یا سیور. متن رو با هم میخونیم. Are you a spender or a saver? Number 1. You go shopping and you see something very expensive that you really want but can't afford. You A. Buy it with your credit card. You can worry about the bill next month. B. You already have some money in the bank and plan to save for a couple of weeks and then buy the thing you want. C. You borrow the money and agree to pay back a small amount every week. خب شما میرید خرید و یه چیزی میبینید که خیلی گرونه و اونا واقعا هم اونو میخواید اما از عهدهش بر نمیاید، نمیتونید بخرید. You can't afford it. خب شما 3 تا کار میتونید انجام بدید. Buy it with your credit card. با کردیت کارتون میخرید. حالا میتونید بعداً یا ماه آینده نگران پرداختش بشید. یا اینکه همین الان هم توی بانک پول دارید اما برنامه‌تون این هستش که
برای چند هفته پس انداز بکنید، بعد بیاید اون چیزی رو که میخواید بیاید بخرید. یا اینکه شما میرید برای خرید اون وسیله پول قرض میگیرید و به توافق میرسید که با مقدار کم هر هفته این پول رو برگردونید. Number 2, you get $100 for your birthday. $100. $100 برای تولدتون میگیرید. چی کار میکنید؟ You spend some of it and save some. B. You go straight to a shopping mall and spend it all. C. You put all of it in your bank account until you know what you want to spend it on. خب ممکنه شما یکی از این سه حالت رو شما انجام بدید. مقداری از این پول رو خرج بکنید و مقدارش رو بیایید سیو بکنید. بی اینکه مستقیم برید به مرکز خرید و همش رو خرج کنید. سی اینکه همش رو بذارید تو حساب بانکیتون تا اینکه زمان مناسب وقتی که میدونید که روی چه چیزی میخواید اون رو خرج بکنید میارید اون رو هزینه میکنید. Number 3, do you always know how much money you have? How much money you have spent and on what? همیشه حساب پول دستتون هست؟ چقدر پول دارید؟ چقدر پول هزینه کردید یا صرف کردید و روی چه چیزی؟ A. Yes, I'm very organized and know exactly what I have and what I've spent. B. No, I have no idea. When I have money, I usually just spend it. C. I usually have a rough idea about what I spend my money on. خب میتونه یکی از این سه حالت باشید. من خیلی مرتب و منظم هستم و میدونم دقیقاً که چه چیزی دارم و چقدر هم هزینه کردم. حالت دوم این هستش که نه، من اصلاً چیزی نمیدونم. وقتی که پول داشته باشم معمولاً میام خرجش میکنم. و حالت سوم هم این هستش که معمولاً دقیقاً نمیدونم یا از جزئیات اطلاع ندارم. I usually have a rough idea about what I spend my money on. در مورد اینکه پولمو روی چه چیزی خرج میکنم دقیقاً اطلاعات ندارم. 4. You borrowed some money from a friend but you don't think that you will be able to pay it back by the time you promised to. You شما مقدار پول از یه دوستتون قرض گرفتید اما فکر نمی کنید که قادر باشید اون رو تا زمانی که گفتید یا قول دادید بتونید برگردونید. خب شما سه حالت زیر ببینید کدومشون هستید. You don't worry about it. Hopefully your friend will forget about it too. اصلا نگرانش نیستید و خوشبختانه دوستتون همون موضوع پول رو فراموش میکنه. B. Figure out how much money you have and how much money you owe. Figure out یعنی حساب میکنید، مشخص میکنید، calculate میکنید و یا understand. Figure out how much money you have and how much you owe. مشخص میکنید که چقدر پول دارید و چقدر پول بدهکارید. You speak to your friend and explain the situation and offer to pay the money back in small installments. خب شما میایید حساب کتاب میکنید چقدر پول دارید، چقدر بدهکار هستید و با دوستتون صحبت میکنید و توضیح میدید وضعیت رو و پیشنهاد میکنید که این پول رو در اقساط با مبالغ کم پرداخت بکنید. In small installments. در اقساط کم. و اینکه talk to your friend and promise that you will pay him or her back but it might take a little longer than you first thought. با دوستتون میایید صحبت بکنید و قول میدید که این پول رو بهش برمیگردونید اما شاید این مقداری بیشتر از اون چیزی که شما فکر میکردید طول بکشه. و number 5, you have a friend who often borrows money from you and never pays you back. He or she wants to borrow $50. شما یه دوستی دارید که اغلب از شما پول قرض میگیره و هیچ وقت هم به شما بر نمیگردونه. And never pays you back. حالا میخواد از شما $50 قرض بگیره. He wants or she wants to borrow $50. You کدومی که از این حالتهای زیر؟ Lend him or her the money. You can afford it and it doesn't matter if you don't get it back. بهش پول قرض میدید، از عهده این کار برمیایید و اصلا مهم هم نیست که این پول بهتون بر نگرده. Say no, he or she owes you too much already. و شما میگید نه، اون همین الانش هم خیلی به شما بدهکار هست. و C. Lend the money but explain that it is the last time until he or she has paid back this loan.
پولو بهش قرض میدید. You lend the money. اما توضیح میدید که این آخرین باره تا اینکه این پولی رو که الان بهش قرض دادید یا این وامی که بهش دادی رو به شما برگردونه. Until he has paid this loan. تا اینکه به شما این پول رو برگردونه. خب با هم میایم به صفحه 104. ببینید که آیا نتایج رو میتونید با هم مقایسه بکنید. اگر تنها هستید هم بیایید با هم چک بکنیم. Mostly A answers, mostly B answers and mostly C answers. اگر اغلب سوالاتتون پاسخش A هست، اغلب B هست و اغلب پاسخها C هست، اینجا نتایج رو میاد برامون میگه You can't be trusted with your own money. You definitely need someone to help you to manage your finances better. Why not speak to an organized friend about how to plan? This will help you to make your money go further and stop you from getting into debt. اصلا شما رو نمیشه با پولتون تنها گذاشت. Definitely قطعا شما به کسی نیاز دارید که بهتون کمک بکنه که در بحث فایننستون یعنی بحث مالیتون بیاد مدیریت بهتری داشته باشید. و اینکه چرا با یه دوستی که ارگنایز هست صحبت نکنید که چه برنامه‌ای رو داشته باشید. این کار به شما کمک میکنه که وضعیت پولیتون بهتر بشه و بیشتر بشه. جلوی اینکه توی بدهکاری بیفتید رو هم میگیره. Stop you from getting into debt. Getting into debt, for example, or getting into trouble. به این شکل میگیم وارد قرض شدن، توی قرض افتادن، توی دردسر افتادن رو جلوش رو میگیره. اگر B answers هستید, although you understand how to manage your money, sometimes you need to be a little more organized. Try setting yourself a weekly or monthly budget and then stick to it. You will then know how much money you have, what you spend it on, and how much you can save. اگرچه درک میکنید یا متوجه هستید که چطور پولتون رو بیایید مدیریت بکنید، بعضی وقتا احتیاج دارید که بیشتر منظم باشید. سعی بکنید که یه سری برنامه‌های هفتگی بذارید یا بودجه‌های ماهانه برای خودتون تعیین بکنید و بعد به این برنامه بچسبید. بعد از اون خواهید دونست که چقدر پول دارید، روی چه چیزی هزینه بکنید و چقدر میتونید پس انداز بکنید. و اما اگر mostly C answers هستید, congratulations. It sounds like you really know what you are doing when it comes to managing your money. You know how important it is to keep track of your spending and are responsible with your money. تبریک میگه به ما اگر C هستیم و به نظر میرسه که واقعا میدونیم که داریم چه کار میکنیم وقتی که پای مدیریت پول به وسط میاد. When it comes to managing your money. When it comes to اینجا به این معنا هست. You know how important it is. شما میدونید که چقدر مهمه. You know how important it is. این ساختار هست. سوالی نیست این ساختار. شما میدونید که این موضوع چقدر مهمه. To keep track of your spending. اینکه هزینه هاتون رو بدونید که دارید روی چه چیزایی انجام میدید و مراقب این کار باشید و در برابر پولتون احساس مسئولیت هم دارید. خب با هم برمیگردیم به درس اصلیمون. خب برگشتیم به پیج 15. ریدینگ و سپیکینگ داشتیم. حتما قسمت ریدینگ رو با دقت با صدای بلند سعی کنید بخونید بخش به بخش و پاسخهای خودتون رو اگر فرضاً شما A هستید یا B هستید علامت گذاری کنید و برای خودتون این جمله ها رو بازسازی کنید. به عنوان مثال you go shopping and you see something رو برای خودتون بگید. For example, I go shopping and I see something very expensive that I really want but I can't afford it. بیاید یکی از گزینه ها. فرض شما گزینه B هستید نمونه اول رو. I already have some money in the bank and plan to save for a couple of weeks and then buy the thing I want. اینا رو در مورد خودتون بیاید بگید. میریم قسمت 4 listening. 140 listen to 6 people answering the questions. Are you a spender or saver? How many are savers? که این کار خودتون میتونید انجام بدید. پارت B رو با هم انجام بدیم. Listen again and match speakers 1 to 6 with A to F. Who? Okay. A is number 5. Always has money in the bank. A شماره 5 هست. همیشه در بانک پول داره. B number 1 often ends up with no money. ends up یعنی ختم میشه کارش. همیشه به اینجا ختم میشه کارش. often ends up with no money. همیشه کارش به بی پولی ختم میشه. C number 6 هست.
thinks he or she is careful with money but not cheap. فکر میکنه که مراقب پولاش هست اما خسیس نیست و یا خساست نداره. و D number 3 enjoys spending money on his or her hobby. از اینکه پولش رو روی سرگرمیاش خرج میکنه لذت میبره. enjoys spending که نمبر 3 بوده. و E number 4 can save money if he or she needs to. اگر لازم داشته باشه میتونه پولش رو سیو بکنه و یا پس انداز بکنه اگر لازم بشه. و F هم که نمبر 2 هست prefers to live now than worry about the future. ترجیح میده که در حال و یا لحظه زندگی کنه تا اینکه نگران آینده باشه. خب یونیت 2A قسمت 1 رو با هم انجام دادیم. موضوعمون موضوع مانی بوده. در صفحه اول یه سری عبارت ها اومده. اون عبارت ها رو حتما حفظ کنید، کار کنید. 7 عبارت اومده بود. معادله های انگلیسیشو داشته باشید و بیایید بیان کنید برای دوستتون و برای هر کدوم هم یک جمله انگلیسی داشته باشید. بخش وکب خیلی مهم هست. وکب در مورد مانی هست کلا. حتما پرپوزیشناشو کار بکنید، از اسم هایی که اومده کار بکنید، عبارت هایی که در اون قسمت اومده بود رو کار بکنید. و اینکه در قسمت پرونانسیشن اینجا گفتیم او به چه صورت هایی تلفظ میشه، وقتی با آر میاد به چه شکلی تلفظ میشه. یه ریدینگ و اسپیکینگ داشتیم که حتما برای خودتون با صدای بلند تعریف کنید. پیروز و سربلند باشید. به نام خدا. یونیت 2A رو ادامه میدیم. 2A1 رو انجام بدیم. 2A2 پیج 16 هستیم. Grammar Present Perfect and Simple Past. مروری هست بر گذشته ساده و حال کامل که در کتاب‌های گذشته خوندیم. اگر موضوع جدید هست براتون که مسلماً اینجا با بخش گرامر و با تمرین ها بهش مسلط خواهید شد. ببینیم موضوع چی هست. Read the conversation. What are they arguing about? در قسمت پایین آقا خانم دارن با هم صحبت میکنن و متن رو باید بخونیم و بگیم که موضوع چی هست. 141 Read the conversation again and put the verbs in the present perfect or the simple past and listen and check. خب حتما اول کانورسیشن رو بخونید و بعد بیایید با فایل صوتی چک کنید که ما خودمون این کار رو الان انجام میدیم و متن رو میخونیم و نکاتش رو هم میگیم. مکالمه بین دیوید هست و کیت. دیوید آقا هست و کیت خانوم و دیوید شروع میکنه. I haven't seen those shoes before. Are they new? من اون کفشا رو قبلا ندیدم. جدید هستن؟ با فعل see. I haven't seen یعنی این کفشا رو من ندیدم از گذشته تا الان. جدیده برای من. و کیت میگه Yes, I just bought them. Do you like them? بله به تازگی اونها رو خریدم. I just bought them. B-O-U-G-H-T. من این کفشا رو به تازگی خریدم. از اونها خوشت میاد؟ و دیوید میگه They're okay. How much did they cost? اونا چقدر هزینه برداشته؟ How much did they cost? چقدر هزینه برداشته؟ اینا همه finished action در گذشته انجام شده و جزئیات هم هست. کجا خریدی؟ چقدر خریدی؟ و غیره. چون جزئیات هست با گذشته ساده میاد. Oh, not much. They were a bargain under $100. خیلی نیست. اونا توی حراجی بوده یا تخفیف خورده بوده. They were a bargain under $100. زیر $100 هست. و دیوید میگه You mean $99.99? That isn't cheap for a pair of shoes. منظورت $99 و 99 سنته؟ برای یه جفت کفش قیمت خیلی بالاییه. خیلی ارزون نیست. That isn't cheap. That به قیمت داره برمیگرده. Anyway, we can't afford to buy new clothes right now. به هر حال ما در حال حاضر از عهده خرید لباسهای جدید بر نمیایم. We can't afford to buy. از عهده خریدش بر نمیایم. Why not? چرا نه؟ Have you seen this? اینو دیدی؟ Have you seen this? Have you seen با فعل see saw seen. اینو دیدی؟ برگه رو داره بهش نشون میده. No, what is it? نه چیه؟ The phone bill. It came this morning. قبض تلفن هست. امروز صبح رسید. It came. امروز صبح رسید.
این فعلی هست که در گذشته انجام شده و تمام شده. رسیدن it came. و and we haven't paid the electricity bill yet. ما هنوز قبض برق رو هم پرداخت نکردیم. And we haven't paid. Not pay. We haven't paid. هنوز پرداخت نکردیم. Present perfect استفاده میکنیم. Well, what about the iPad you bought last week? خب آیپدی که هفته پیش خریدی چطور؟ آیپد رو هفته پیش خریده. فعل bought رو براش میاریم. You bought last week. زمان گذشته هم باش آورده. Time expression داریم در اینجا. What about it? چطور مگه؟ You didn't need a new one. The old one worked just fine. خب میگه چطور؟ مگه چشه؟ و کیت میگه شما به یه دونه جدیدش احتیاج نداشتی. آیپد جدید لازم نداشتی. You didn't need گذشته هست و the old one یعنی اون قدیمیه هم worked just fine. خوب کار میکرد. و دیوید میگه but I needed the new model. اما من مدل جدیدش رو لازم داشتم. و کیت میگه well I needed some new shoes. من هم کفش جدید لازم داشتم. خب سوال بالا A. Read the conversation. What are they arguing about? در مورد چی دارن argue میکنن؟ بحث میکنن. argue فعلش A-R-G-U-E هست. به خاطر حضور ing ای رو از دست میده. arguing. They are arguing about money. دارن در مورد پول بحث میکنن. و اما part C. Do we use the present perfect or simple past? 1. For a completed action in the past. 2. For recent actions when we don't ask or say exactly when. در مثال های بالا متوجه شدید برای کاری که به پایان رسیده finished action بوده، completed action بوده. در گذشته ما simple past رو استفاده کردیم، گذشته ساده. For example, you bought it yesterday. دیروز اون رو خریدی. و برای کارهایی که اخیراً انجام شده و نمیپرسیم و دقیقاً نمیگیم که چه وقتی، از زمان حال کامل استفاده میکنیم. present perfect استفاده میکنیم. البته زمان بهتره نگیم، بگیم از وجه حال کامل استفاده میکنیم. از این شکل استفاده میکنیم. بخش D, page 134, grammar bank 2A, learn more about the present perfect and simple past and practice them. باید به این قسمت مراجعه کنیم. در مورد present perfect و simple past بیشتر توضیح میدیم و مطمئن هستم که بعد از این قسمت گرامر و انجام تمرین هاش مسلط خواهید شد. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. در بخش گرامر هستیم. 2A, present perfect and simple past. Present perfect, have or has plus past participle, worked, seen, etc. حال کامل هست معادلش در فارسی present perfect که ساختارش have و یا has بسته به ضمیرش و past participle که قسمت سوم فعل هست worked, seen و غیره. اگر به حالت regular باشه ایدی میگیره و اگر حالت irregular و بی قاعده باشه که حتما مسلط هستید و میدونید که باید حفظشون کنید و شکل‌های متفاوتی هم به خودش میگیره. و اما مثال ها 1. Past experiences. I've been to Miami but I haven't been to Tampa. خاطرات گذشته رو داره میگه. مثالش رو آورده من به میامی رفتم اما به تامپا نرفتم. و مثال بعد Have you ever lost your credit card? آیا هیچ وقت کارت اعتباریتو گم کردی؟ Have you lost گم کردی؟ Have you ever lost آیا تا به حال گم کردی؟ و مثال بعدی Sally has never met Bill's ex-wife. Sally has never met یعنی هرگز ملاقات نکرده. Bill's که apostrophe s داره possessive هست، مالکیت. ex-wife هم که همسر قبلی یا اسبق یا گذشته بیل میشه. Sally has never met Bill's ex-wife. و مثال بعدی with yet and already for emphasis. با yet و already برای تاکید بیشتر. I've already seen this movie twice. Can't we watch another one? من همین حالاش هم این فیلم رو 2 بار دیدم یا تا به الان این فیلم رو 2 بار دیدم.
نمیتونیم یکی دیگر رو بریم تماشا کنیم. My brother hasn't found a job yet. He's still looking. برادرم هنوز شغلی پیدا نکرده. اون هنوز داره میگرده. Hasn't found, found. yet هم که در انتها داریم هنوز رو داره نشون میده. مکان yet در انتهای جمله هست. و have you finished your homework yet؟ خلاصه تکلیفت رو یا اون تکلیف خونت رو تمام کردی؟ No, not yet. نه، هنوز تمام نکردم. Have you finished؟ present perfect هست. yet هم که در انتها اومده. Not yet. Number 1 rulesش رو بخونیم. We use the present perfect for past experiences when we don't say exactly when they happened. از present perfect برای خاطرات یا وقایع گذشته استفاده میکنیم و زمانی اون رو استفاده میکنیم که دقیقاً نمیگیم کی اتفاق افتاده، ولی هر آنچه که اتفاق افتاده قبل از الان هست، برمیگرده به گذشته. We often use ever and never when we ask or talk about past experiences. They go before the main verb. Ever و never رو که میدونید قبل از فعل قرار میگیرن، مثل مثالهای بالا. Have you ever lost و she has never met. فعل ما دو قسمتیه. have داریم و lost داریم و در فعل بعدی has داریم و met داریم. never و ever قبل از فعل اصلی قرار گرفتن که البته پس پارتیسیپلش هم هست. برای سوالی پرسیدن اینکه تا به حال کاری رو انجام دادی، تا به حال اتفاقی برات افتاده، have you ever میگیم و برای اینکه منفی کنیم never رو قبل از فعل اصلی قرار میدیم. رول دوم رو میخونیم. In American English, we use the present perfect and the simple past with yet and already. یه نکته ای هست بین American English و British English که در زبان انگلیسی بریتانیایی ما yet و already رو با گذشته ساده به کار نمیبریم، simple past به کار نمیبریم. اما در American همونطور که در present perfect اینو به کار میبریم، در گذشته ساده هم yet و already داریم. Already is used in positive sentences or affirmative sentences and goes before the main verb. Already در جمله های مثبت به کار میره و قبل از فعل اصلی قرار میگیره. مثل I've already seen. من اینو دیدم، همین الانش هم اینو دیدم. And yet is used with negative sentences and question. خب yet رو هم که میدونید در جمله های منفی و جمله های سوالی کاربرد داره. yet رو در مثال بالا ببینید. hasn't found a job yet. هنوز پیدا نکرده. و یا مثال بعدی که question هست. have you finished your homework yet؟ خلاصه تموم کردی؟ it goes at the end of the phrase. در انتهای عبارت هم قرار میگیره. For irregular past participle, see irregular verbs, page 165. فعل‌هایی که بی‌قاعده هستن رو در صفحه 600 فعل‌هایی که بی‌قاعده هستن رو در صفحه 165 آورده. فایل صوتی هم براش گذاشته. میتونید مراجعه بفرمایید و حتما مرور کنید. Simple past worked, stopped, went, had, etc. گذشته ساده میشناسید، ایدی میگیره در انتها و یا اینکه اگه بی‌قاعده باشه مثل went, had و غیره هست. They got married last year. اونها سال گذشته ازدواج کردن. We get married. ما ازدواج میکنیم. They got married. What time did you wake up this morning? گذشته ساده پرسشی هست، سوالی هست. What time did you wake up؟ فعل کمکی did رو آوردیم و بیس فرم wake up که یک phrasal verb هست. و مثال بعدی I didn't have time to do my homework. وقت نداشتم که تکلیفمو انجام بدم. کاربرد رو ببینیم رولزش رو. Use the simple past for finished past actions when we say, ask or know when they happened. گذشته ساده رو برای فعالیت هایی که در گذشته به پایان رسیدن میاریم. Simple past. در پرانتز میگه وقتی میگیم میپرسیم و یا میدونیم که کی اون اتفاق افتاد. مثال بالا married last year, this morning, I didn't have time to do my homework. اینا همش در گذشته هست. و present perfect or simple past. معمولا present perfect و simple past رو در کنار همدیگه قرار میدیم در بحث گرامر. معمولا هم بیشتر اشتباهات بین این دو وجه فعل هست که رخ میده و بچه‌ها اشتباهاً به جای simple past present perfect یا به جای present perfect simple past رو انتخاب میکنن.
مثال ها رو بخونیم. I've been to Miami twice. من 2 بار در زندگیم به میامی رفتم. I've been to in my life up to now. در طول زندگیم تا الان. I've been to. I've been to رو هم یادتون باشه یعنی رفتم، دیدن کردم و برگشتم. دیگه اونجا نیستم. I've been to. رفتم و برگشتم. دیدن کردم. Twice 2 بار. و مثال فعل simple past. I went there in 1998 and 2002. من در سال 1998 و سال 2002 اونجا رفتم. On 2 specific occasions. در 2 زمان خاص مشخص. و rules. Use the simple past, not the present perfect, to ask or talk about finished actions in the past when the time is mentioned or understood. پس گذشته ساده رو و نه حال کامل رو برای پرسیدن، صحبت کردن در مورد فعالیت هایی که به پایان رسیده در گذشته، همیشه گفتیم finished actions هستن. وقتی که یا تایم رو منشن میکنیم یا تایم رو اشاره میکنیم در اون جمله و یا اینکه میشه درک کرد که گذشته بوده. مثلا وقتی میگم I talked to my teacher یعنی با معلمم صحبت کردم، حالا یا in the morning هست یا yesterday هست و یا یه روز دیگه. اینجا can be understood میشه متوجه بشید. و زمانی هم که mention میشه یعنی اشاره میشه، مثل مثال بالا in 1998 وقتی زمان دارید حتما یادتون باشه باید گذشته ساده به کار برید. و یا time expression دارید مثل مثال های پایین. We often use a past time expression for example yesterday, last week, etc. last month, last year. اینا رو دقیقا یادتون باشه که باید با اینها گذشته ساده simple past بیارید. خب بخش grammar 2A در اینجا به پایان میرسه. Let's go back to the main lesson. خب قسمت grammar رو انجام دادیم. میگیم قسمت E. In pairs interview each other with the questions, ask for more information. یه سری تصویر رو اینجا قرار داده و یه سری هم عبارت اینجا هست. ما باید با اینها بتونیم سوال در مورد گذشته بپرسیم با استفاده از present perfect. سوالات در مورد گذشته که تا به حال هست یا خبر جدیدی هست یا اثرش تا به حال مونده. و اگر در مورد جزئیات خواستیم بپرسیم when, where و غیره باید با گذشته ساده یا simple past بپرسیم. با have you ever شروع میکنه. have you ever میدونید در گرامر هم که گفتیم تا به حال رو با have you ever میگیم. بعد از ever هم قسمت سوم فعل رو میاریم. have you ever for example مثل اینجا lost or bought or sold به این شکل. have you ever bought or sold something on eBay or a similar site. آیا تا به حال چیزی رو روی ایبی یا سایتی شبیه به این خریدی یا فروختید؟ Have you ever bought قسمت سوم buy هست or sold sell sold sold something on eBay در طریق سایت اگر چیزی رو بخرید یا بفروشید on the internet on eBay. Have you ever bought میتونید پاسخ هم بدید yes I bought something. What for example I bought an iPad I bought a smartphone. مثال بعد میتونه have you lost a credit card or your wallet باشه. آیا تا به حال کردیت کارت یا کیف پولت رو wallet رو گم کردی؟ Yes once I was on a train for example I lost my credit card I lost my wallet. به این شکل پاسخ میدید. Have you saved for something for a long time. آیا هیچ وقت برای چیزی مدت طولانی پس انداز کردی؟ Have you ever آیا تا به حال و بعدش saved. Yes for example I saved for something حالا اسم وسایلی که میخواید بگید. و یا have you wasted money on something you've never used. آیا پولتو رو چیزی که هیچ وقت استفاده نکردید هرگز استفاده نکردید waste کردید هدر دادید. Have you wasted money on something. You spend money on something. You waste money on something. حرف اضافه آن رو فراموش نکنید. You've never used. هیچ وقت استفاده نکردید. میتونید پاسخ بدید. For example yes و دوستتون میتونه بگه که حالا بیشتر جزئیات رو بخواد بپرسه میگه What did you waste your money on. What did you waste your money on. در ادامه won any money. won تلفظش won برنده شدن پول هست. For example in a lottery در یک لاتاری برنده بشید. Have you ever won any money. پاسخ میدید yes or no و اگر پاسخ yes هست باید دوستتون به
گذشته ساده بپرسه how much money did you گذشته ساده رو میخوایم بپرسیم. بعدش when or when was that کی بود، بازم گذشته ساده با فعل to be آوردیم. و have you ever lent money to someone who didn't pay you back، آیا تا به حال پول به کسی قرض دادی که بهت بر نگردونده باشه؟ و میتونید ادامهش رو بگید، مثل مثال های صفحه قبل هست، درس قبلی که با هم خوندیم. و have you bought something online and then discovered that it was a scam، آیا تا به حال چیزی رو به شکل آنلاین خریدی، از روی سایت خریدی که و بعد متوجه بشی که it was a scam یعنی چی؟ یعنی کلاهبرداری بوده. scam S-C-A-M و تلفظ scam، کلاهبرداری بوده، fraudulent بوده. خب when میتونید yes بگید و پاسخ و دوستتون بپرسه when was that or what was that, what did you buy. Have you ever been charged too much in a restaurant، آیا تا به حال از شما در رستوران پول بیشتری درخواست کردن، حالا به صورت اشتباهی اگر باشه، on purpose هم نباشه. مثل مثال پایین که در لیست آورده، در لیست هم که green salad میبینین $5.99، onion soup، سوپ پیاز هست $7.99، cheese sandwich هست $50.99 و coffee $2.50 هست و توتالش رو هم آورده، یعنی در مجموع $67.47. خب how much what happened، دو نمونه اول رو آورده. have you ever bought or sold something on eBay؟ yes I sold my computer، من کامپیوترم رو روی eBay فروختم، سایت eBay. و who did you sell it to، how much did you sell it for، به کی فروختیش، چقدر فروختیش، یعنی برای چقدر پول فروختیش. how much did you sell it for. بقیه سوالات رو هم به همین شکل میتونید، اگر میتونید سوالات بیشتری بپرسید، از حرف اضافه های بیشتری استفاده کنید. خب میریم ادامه درس. page 17 reading and speaking. In pairs answer the questions, give as much information as you can. خب با دوستتون این کار رو انجام بدید، یا خودتون سوالات رو بخونید و یا اینکه به سوالات گوش کنید و پاسخ بدید. Number 1. Think of 2 people you know personally or have heard of who are very rich. Did they earn their money? How? Did they inherit their money? Who from? Did they win it? How? خب سوال اول به این شکل است، در مورد 2 نفری که شما شخصا اونها رو میشناسید یا شنیدید که خیلی هم پولدار هستن و ببینید که آیا اونها این پول رو زحمت کشیدن و به دست آوردن. Did they earn it? Did they earn their money? How? به چه شکلی به دست آوردن. Did they inherit؟ inherit یعنی به ارث بردن. inherit قسمت H هم استرس رو بذارید. inherit their money، این پول رو ارث بردن یا ارث بهشون رسیده. Who from؟ For example, inherited their money from their grandmother, for example, or their grandfather. And win it. How did they win the money؟ چطوری پول رو برنده شدن؟ For example, in a lottery. میتونید این بحث رو با استفاده از مثال‌های صفحه قبل و صفحه 15 بازترش بکنید، بیشتر صحبت بکنید. و number 2, if they earned their money, was it because اگر اینا زحمت کشیدن و پول مال خودشون هست, was it because they were very lucky, they worked very hard, they had a special talent. اینکه خیلی خوش شانس بودن، خیلی سخت کار کردن و یا اینکه استعداد خاصی داشتن. They had a special talent or they were gifted. حتما به این قسمت توجه داشته باشید، سوالات رو پاسخ بدید با صدای بلند و تا جایی که میتونید اینفورمیشن یا اطلاعات جدیدی بدید. Now read an interview with a billionaire. How did he become so rich? Why is his success surprising? What does he do to help homeless people? خب به همه این سوالات در متن میتونیم پاسخ بدیم. متنی هست در مورد یک بیلیونر یا یک میلیاردر، ببینیم که چطور سرمایه دار شد و اینکه چرا موفقیتش جالب هست و عجیبه و اینکه به بی خانمان ها چطور کمک میکنه. میریم متن رو با هم میخونیم و به سوالات C و بقیه درس ادامه خواهیم داد. From the streets to success. John DiGiulio, an American billionaire businessman, owns several companies including John Paul Mitchell Systems, a successful brand of hair products. However, DiGiulio was not always wealthy.
He was the second son of immigrant parents and grew up in a very poor area of Los Angeles, California. Before forming his hair product company with only $700, he was a street gang member for some of his youth. He then worked at low-paying jobs including encyclopedia salesman, janitor, and insurance salesman, and he was homeless twice. The journey of self-made rise is an inspiring story. از خیابان‌ها تا موفقیت. جان دوجوریا یک تاجر میلیاردر مالک چندین شرکت است از قبیل جان پال میچل سیستمز که یک مارک موفق محصولات مو هست. هرچند دوجوریا همیشه سرمایه‌دار نبود. اون دومین پسر یک خانواده یا والدین مهاجر بود و در ناحیه‌ای فقیر در لس آنجلس کالیفرنیا بزرگ شد. اون پیش از اینکه شرکت محصولات موی خودش رو فقط با $700 راه اندازی کنه، بخشی از دوران جوانیش رو عضو گروه‌های خیابانی بود و در اون هنگام در مشاغل کم درآمدی از قبیل فروشنده دارالمعارف، سرایدار، ویزیتور بیمه کار کرد و 2 بار هم بی خانمان شد. پیشرفت خودساخته اون داستانی الهام بخش هست. Billionaire, میلیاردر. A person who has more than $1 billion. و several companies چندین شرکت. برند که مارک هست، مدل خاصی هست. و wealthy, rich, سرمایه دار. گنگ ممبر، street gang member که میدونید عضو گنگ یعنی گروه های خیابانی هست. Some of his youth جوانیشو و low paying jobs شغل های کم درآمد در برابرش well paying or well paid jobs هست. salesman فروشنده هست. انسایکلوپدیا هم که میدونید الان شاید کمتر کاربرد داشته باشه، معمولا کتاب دیگه کاربردش کم شده. دارالمعارف هست که انواع اطلاعات در اون کتاب‌ها جمع آوری می‌شده. جانیتور سرایدار هست و اینشورنس هم که بیمه هست. self made یعنی خود ساخته. self made rise یعنی پیشرفت. inspiring یعنی الهام بخش. میریم ادامه داستان. As a child you were fairly entrepreneurial, weren't you? My first job at 9 years old was selling Christmas cards door to door. At 10 years old, my brother and I had paper routes. We got up at 4 o'clock a.m., folded the papers and delivered them, and then got ready for school. به عنوان کودک تا حدودی کارآفرین بودید، درسته؟ entrepreneurial. fairly تا حدودی. اولین شغلم در 9 سالگی فروش خونه به خونه کریسمس کارت بود یا کارت های کریسمس بود. در 10 سالگی من و برادرم مسیر روزنامه فروشی داشتیم. ما ساعت 4 صبح از خواب بلند می شدیم و روزنامه ها رو تا می کردیم و اونها رو می رسوندیم و بعد برای مدرسه آماده می شدیم. My first job at 9 years old در 9 سالگی was selling Christmas cards door to door یعنی از خونه‌ای به خونه دیگه. At 10 years old my brother and I had paper routes. Paper routes مسیر روزنامه فروشیه. newspaper boy هم میگیم. از خونه‌ای به خونه دیگه میرن میفروشن یعنی میذارن دم در خونه اونهایی که آبونمان هستن. مسیر مشخصی دارن. paper route به این مسیرها گفته میشه. و ساعت 4 هم که بیدار میشدن. fold یعنی تا کردن. We folded the papers که اینجا بازم به معنی newspapers هست. deliver هم که میدونید رسوندن هست. میریم ادامه. بزرگتر هم که شدید به کار ادامه دادید، درسته؟ The job that was one of the most influential experiences you can imagine was door-to-door selling encyclopedias. Doors literally slam in your face maybe 30, 40 doors before the first customer will actually talk to you and let you in. بزرگتر هم که شدید به کار ادامه دادید، درسته؟ شغلی که تأثیرگذارترین خاطرات رو داشت میتونید تصورش رو بکنید. فروش دارالمعارف خونه به خونه بود. درها تقریبا توی صورتمون کوبیده میشد. سلم. شاید 30 یا 40 در تا اینکه اولین مشتری در واقع با ما صحبت میکرد و ما رو توی خونش راه میداد. دور تو دور دوباره اینجا اومده. Selling encyclopedias.
slam in your face. slam یعنی کوبیده شدن. و کاستمر که مشتری هست. let you in یعنی راه دادن شما به خونه. و اینترویور میپرسه you've been homeless, haven't you? Twice. Once when I was about 22 years old. The other time was when I started John Paul Mitchell Systems in 1980. I wasn't getting along with my wife at the time, so I had left and had given her all the money. We had a backer for John Paul Mitchell Systems putting in $500,000. That money was supposed to arrive that day. I never got a penny, so I just slept in my car, and I slept in my car for the first 2 weeks when I started the company. So we started with humble beginnings. شما بی خانمان بودید، درسته؟ Haven't you؟ یعنی درسته؟ اینطور نیست؟ 2 بار. Twice. یه بار وقتی 22 سالم بود. دفعه بعدیش وقتی بود که من شرکت پال میچل سیستم رو جان پال میچل سیستم رو در سال 1980 شروع کردم. اون موقع با همسرم توافق نداشتم. Wasn't getting along with my wife at the time. توی اون موقع یا در اون زمان. بنابراین همه پولها رو به اون داده بودم. Had left and had given. Past perfect داده بودم. و ترکش کرده بودم. ما برای این شرکت جان پال میچل سیستمز یک پشتیبان داشتیم که همون اسپانسر هست، backer، که $500,000 سرمایه گذاری کرده بود. Putting in $500,000. قرار بود اون روز این پول برسه، ولی هرگز 1 ریال هم گیرم نیومد یا 1 پنی هم گیرم نیومد. بنابراین من توی ماشینم خوابیدم و وقتی کار شرکت رو شروع کردم 2 هفته اول رو توی ماشین خوابیدم. بنابراین ما محقرانه کارمون رو شروع کردیم. With humble beginnings. یعنی از سطوح پایین کارمون رو شروع کردیم. Do memories of the streets motivate you? It sure makes you very appreciative of what you have in your life. Those who are homeless, like people with kids who are homeless, I really have a heart for. So I participate in a lot of charitable organizations that take the homeless off the streets. آیا خاطرات خیابانی به شما انگیزه میدن؟ البته که این خاطرات شما رو به خاطر اون چی که در زندگی دارید قدرشناس میسازه. Appreciative. اونهایی که بی خانمان هستند homeless. مثل کسانی که بچه دارند و بی خانمان هستند I have a heart for. I really have a heart for. من قلباً بهشون کمک میکنم یا قلباً بهشون علاقه دارم. مهربون بودن هست have a heart. و یا I feel for them. So I participate. Participate یعنی شرکت کردن. Participate in حرف اضافه شرکت کردن در. A lot of charitable. Charitable از charity میاد. Charity یعنی خیریه. Organizations مؤسسات خیریه هست. سازمانهای خیریه. Charity. یک ضرب المثلی هم هست که میگه Charity begins at home. Charity با y هست در انتها. Begins at home. به فارسی میگیم شمعی که به خانه رواست به مسجد حرام است. ادامه درس. به همین دلیل در چندین سازمان خیریه که بی خانمان ها را از خیابان ها جمع آوری می کنند شرکت می کنم. Take the homeless off the street. The homeless یعنی بی خانمان ها. نمیگیم take homelesses. The اینجا کمک میکنه که ما این ساختار رو بسازیم. The homeless. یادتون میاد حتما گفتیم the English, the Spanish. حالت جمع رو نشون میده. انگلیسی ها، اسپانیایی ها. و ادامه درس. What are the biggest problem you have faced in business? The biggest problem is rejection. Any business you start, be ready for it. The difference between successful people and unsuccessful people is that the successful people do all the things the unsuccessful people don't want to do. When 10 doors are slammed in your face, go to door number 11 with a smile. بزرگترین مشکلاتی که در تجارت با آنها مواجه شدید چی بودن؟ بزرگترین مشکل طرد شدن هست. Rejection. هر تجارتی رو که شروع می کنید آماده طرد شدن باشید. تفاوت بین افراد موفق و ناموفق در اینه که آدم‌های موفق تمام کارهایی رو که افراد ناموفق نمیخوان انجام بدن رو انجام میدن. وقتی 10 در روی صورتتون بسته شد با لبخند
به سراغ در 11 برید. With a smile. Successful, unsuccessful. When did you know you had made it? I was in business 2 years and we were able to pay every single bill on time. We had a couple of $1,000 in the bank, $4,000 to be exact. And we said, man, we made it. It's all downhill now. It was really hard. It took a couple years. کی متوجه شدید که موفق شدید؟ Made it. موفق شدن. 2 سال بود که کار میکردم و قادر شده بودیم تک تک قبض ها رو به موقع پرداخت بکنیم. Every single bill. چند هزار دلاری در بانک داشتم. Couple of $1,000 in the bank. دقیقاً بگم $4,000. To be exact. و گفتیم موفق شدیم. دیگه در مسیر هموار و راحت قرار گرفتیم. خیلی سخت بود. چند سالی طول کشید. What was the first thing you bought yourself at that point? I went to a restaurant. This is the first time I said I'm going to order off the left side of the menu, not the right side. The right side is where the prices are. Carne asada, guacamole, whatever I wanted. I didn't even look at the prices. That to me was a pretty big deal. اون زمان اولین چیزی که برای خودت خریدی چی بود؟ رفتم به یک رستوران. گفتم اولین باریه که از سمت چپ منو میخوام سفارش بدم. سمت راست منو لیست قیمت ها هست. کارنه آسادا، گواکامولی و هر اون چی که میخواستم. حتی به قیمت ها نگاه نکردم. این برای من تا حدودی خیلی مهم بود. Now read the interview again and number the events in the order in which they happened. خب کاری که هست این که شما چندین بار این متن رو حتما بخونید با صدای بلند، بخش به بخش این رو بخونید و اگر میتونید هر بخش رو به صورت حفظ اگر میتونید برای خودتون تعریف بکنید، سوال رو بپرسید و بعد پاسخ بدید. به ترتیب number 1 he sold Christmas cards که G هست from door to door. number 2 he delivered newspapers روزنامه رو میبرد تحویل میداد. number 3 he sold encyclopedias from door to door. و number 4 he was homeless بی خانمان شده بود. number 5 he started a hair product company with $700. و number 6 is he left his wife همسرش رو ترک میکنه. number 7 an investor didn't give him the money he had promised him. خب به ساختاری هم درش وجود داره. نگاه بکنیم investor که کسی هست که اینوست میکنه یعنی سرمایه گذار. پولی رو که بهش قول داده بود بهش میده رو نداده. had promised قبلا اتفاق افتاده یعنی قبل از اینکه پول رو بده باید قول داده باشه. خب had promised him بهش قول داده بود اما نداد. didn't give him بعدش فعل زمان حال ساده هست. ما داریم صحبت میکنیم که پولی رو بهش نداد، قولی رو که قبلا داده بود had promised him. پس اینجا از past perfect استفاده میکنیم. و 8 هم که he was homeless again دوباره هم بی خانمان شد. و number 9 he was able to pay his bills on time قادر بود که یا میتونست که بیلهاش رو و یا قبضهاش رو سر وقت پرداخت بکنه. D what do you think you can learn from John's story که به خودتون برمیگرده. مسلما پاسخهای مثبتی باید براش داشته باشید و میریم ادامه درس. پارت ای هم که بحث highlighted words هست که صحبت کردیم. And part F, complete the questions with one of the highlighted words and phrases, then ask and answer the questions with the partner. خب از کلماتی که هایلایت شده که در قسمت ای هم گفتیم، در متن اشاره شد، ترجمهش رو هم گفتیم، توضیح هم براشون دادیم. خب میریم قسمت 1. What brand of hair product do you use? How long have you used it? این رو با دوستتون تمرین بکنید و برند hair product'i که دارید استفاده میکنید بگید چی هست. برند هم میدونید که مارک هست و میتونید بگید for example I use this kind of brand. حالا اسمش رو بگید. How long هم که میدونید چه مدتی هست. I've been using it اگر میتونید بگید present perfect continuous و یا I have used it for example 2 years و یا I have used it since I was a child. Do you know anybody who sells encyclopedias or other products door to door از خونه به خونه؟ کسی رو میشناسید که انسایکلوپدیا و یا محصولات دیگری رو بفروشه؟ What does he or she sell? Does he enjoy his job و یا her?
اینا رو میتونید از دوستتون بپرسید. آیا لذت میبره از این شغل؟ چی میفروشه؟ If you needed a backer، اگر یک پشتیبان میخواستید to lend you money to start a business, who would you ask؟ از کی میپرسیدید؟ ساختار if هست، ساختار دوم هم هست. شرطی دوم if you needed a backer to lend you money to start a business, who would you ask and why؟ و میتونید در مورد صحبت بکنید. Number 4, have you ever experienced rejection from a boss, a teacher, etc.? How did you feel؟ آیا تا به حال از سمت رئیستون، معلمتون و یا غیره طرد شدید؟ Have you ever experienced rejection؟ طرد شدن هست. و how did you feel؟ بگید که چه احساسی داشتید. Do you know anybody who has tried to succeed in a difficult career, like acting for example, but who hasn't made it yet? Is he or she still trying or has he or she given up؟ آیا کسی رو میشناسید که در یک شغل سختی career سختی تلاش کرده که موفق بشه، حالا مثل هنرپیشگی، اما نتونسته هنوز به اون کاری که میخواد برسه یا موفق بشه؟ hasn't made it. آیا هنوز داره تلاش میکنه و یا اینکه تسلیم شده؟ Is he still trying or she has given or he has given up، یا اینکه تسلیم شده. خب این بخش Unit 2A قسمت دوم به پایان میرسه. تمرین های ورکبوک رو هم حتما انجام بدید و بخش های سپیکینگ رو فراموش نکنید. باید با صدای بلند بگید. لیسنینگ ها رو چندین بار گوش کنید. پیروز و سربلند باشید. به نام خدا. Unit 2B Changing Lives قسمت اول از بخش 2B رو با هم شروع میکنیم. در بحث گرامر present perfect plus for or since and present perfect continuous. حال کامل رو داریم با for و since و حال کامل استمراری که در این مجموعه امریکن انگلیش فایل موضوع جدید هست. در vocab strong adjectives like exhausted, amazed, etc. و در بحث pronunciation sentence stress on strong adjectives. در قسمت حبابی how long have you been working here؟ For a long time, since 2001. چند وقته که اینجا داری کار میکنی؟ برای مدت طولانی یا خیلی وقته. از سال 2001 که ساختار present perfect continuous هست. Look at the photos. Where do you think they were taken? What can you see in each photo? به تصاویر نگاه کنید. فکر میکنید این تصاویر کجا گرفته شدن یا این عکس ها؟ Where do you think they were taken? We take photos and they were taken که پاسیو هست. خب میتونید به این سوالات پاسخ بدید. آنچه که میبینید کجا این تصاویر گرفته شده. You can say for example in Africa or African countries. و آنچه که در تصاویر میبینید هم بگید. میریم قسمت B145. You were going to listen to an interview with Jane talking about the trip she took in 2008. Listen to part 1. Where did she go? What did she decide to do after the trip? خب قراره که به یه مصاحبه‌ای که با جین صورت گرفته و talking about a trip she took. We take a trip. وقتی میخوایم بگیم ما سفر میکنیم we take a trip. حالا به هر کجایی که میخواید بریم. We take a trip to Australia for example. She took a trip گذشته هست در سال 2008. قسمت اول و دوم داره. گوش بکنیم و بگیم که where did she go? What did she decide to do after the trip? خب به فایل صوتیش حتما گوش کنید بدون آدیو اسکریپت. چندین بار گوش کنید. اگر میتونید نوت برداری بکنید و کلمات مهمش رو جدا بکنید و با دیکشنری میتونید چک بکنید. یا اینکه میتونید اگر احساس میکنید که نیاز به متن دارید در انتهای کتاب و اینکه الان هم بعد از این قسمت فایل صوتی رو به همراه اسکریپتش پخش میکنید میتونید استفاده بفرمایید. 1.45 Part 1 Jane, you're an elementary school teacher and a writer. What kind of books do you write? Well, I write books for children who are learning English as a foreign language. How long have you been a writer? Let me see, since 1990. So for about 22 years. Tell us about the trip that changed your life. Where were you going? Well, it was in the summer of 2008, and my family,
my husband and I and our 3 children decided to have a holiday of a lifetime and to go to Africa. We went to Uganda and Rwanda to see the mountain gorillas. It was something we'd always wanted to do. Anyway, about halfway through the trip, we were in Uganda and we were traveling in a lorry when the lorry broke down. So the driver had to find a mechanic to come and help fix it. And then what happened? Well, as soon as we stopped, lots of children appeared and surrounded us. I could see some long buildings quite near, so I asked the children what they were, and they said in English, "That's our school." And I was very curious to see what a Ugandan school was like, so I asked them to show it to me. What was it like? I was shocked when I first saw it. The walls were falling down, the blackboards were broken, and there weren't many desks. But the children were so friendly, and I asked them if they would like to learn a song in English. They said yes, and I started teaching them some songs like Head, Shoulders, Knees and Toes, a song I've used all over the world to teach children parts of the body. Almost immediately, the classroom filled up with children of all ages, and they all wanted to learn. I was just amazed by how quickly they learned the song. Did you meet the teachers? Yes, we did, and the headmaster too. He explained that the school was called St. Joseph's, and it was a community school for orphans, very poor children and refugees. I asked him what the school needed. I thought that he might say, "We need books or paper," and then later we could send them to him. But actually, he said, "What we need is a new school." And I thought, yes, of course, he's right. These children deserve to have better conditions than this to learn in. So when I got back home, my husband and I, and other people who were with us on the trip, decided to set up an organization to get money to build a new school. خب پاسخ به سوال ها. Where did she go? She went to Africa, to Uganda and Rwanda. And what did she decide to do after the trip? After the trip, she decided to set up an organization to get money to build a new school in Africa or in that country. یه سری کلماتی هست در این متن ممکنه که براتون مشکل باشه. اشاره میکنیم بهشون. About halfway, anyway, about halfway through the trip, یعنی در نیمه راه بودیم. We were in Uganda. و lots of children appeared and surrounded us. تعداد زیادی بچه پیداشون شد و surround یعنی محاصره کردن، احاطه کردن. Surrounded us. و quite near تقریبا نزدیک. Very curious. And I was very curious. خیلی کنجکاو بودم. Curious to see. کنجکاو بودم که ببینم. I was shocked. متعجب بودم. حیرت زده شدم. و orphans که O-R-P-H-A-N-S هست، جمع هست، بچه های یتیم یا بی پدر و مادر هست. و refugees هم که پناهندگان هستند. خب میریم قسمت C. Listen again. What does Jane say about these topics? Her normal job, the vacation to Uganda, what happened when the lorry broke down. Lorry broke down یعنی لاری خراب شد. لاری هم که میدونید که کلمه بریتیش هست برای کامیون که در امریکن ما میگیم truck. Broke down گذشته فعل break down هست. خراب شدن ماشین رو میگیم break down. My car broke down. The condition of the school, the children, what the headmaster asked for. که headmaster هم British English هست برای principal. Principal مدیر هست. Principal با principal که اصول هست متفاوته. خب ببینیم پاسخ به این قسمت ها رو هم با هم بدیم. هرچند پاسخ رو براتون به صورت تصویری هم قرار میدم. She is an elementary school teacher and a writer. She went to Uganda in 2008 with her family to see the gorillas. که بره گوریل ها رو ببینه. Lots of children appeared. Number 3. They wanted to show Jane their school. اونا میخواستن به جین مدرسه شون رو نشون بدن. The condition of the school number 4 هست.
It was in a very bad condition. When something is in a very bad condition, یعنی در وضعیت بدی قرار گرفته. Falling down, the walls were falling down گفته بود در متن. دیوارا داشتن میریختن. Blackboards broken, not many desks که میز تحریر زیادی هم وجود نداشت و blackboard ها شکسته بودن. Number 5, the children were very friendly. خیلی صمیمی بودن. They were all different ages. They all wanted to learn the song Heads, Shoulders, Knees and Toes. They learned it very quickly. خیلی سریع این ترانه رو هم یاد گرفتن. Number 6, the headmaster or the principal as we say in American English, the headmaster told them about the school, St. Joseph's, a school for poor children, orphans and refugees. When Jane asked him what he needed, he said they needed a new school. خب بریم قسمت پایین گلاسری رو ببینیم. در قسمت گلاسری 3 کلمه رو آورده. holiday British English for vacation هست. lorry در British English به truck گفته میشه و headmaster در British English برای principal هست. headmaster و headmistress هم داریم که مدیر خانم هست. بریم ادامه درس part D 146. Now listen to part 2. Correct the wrong information in these sentences. یه سری جملات در قسمت پایین اومده 9 sentences و فایل صوتی رو با سکریپتش میخوایم ببینیم. قبل از اون شما حتما به فایل صوتی به صورت مجزا گوش کنید و بعد بیایید اینا ایرادها رو برطرف کنید و بعد به فایل تصویری یعنی همراه با متن گوش بکنید. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. 1.46 Part 2 So Adelante Africa was born. Why did you decide to call it that? Well, we wanted a name that gave the idea of Africa moving forward. And my husband is Spanish, and he suggested Adelante Africa because in Spanish, adelante means go forward. And Adelante Africa sort of sounded better than Go Forward Africa. How long did it take to raise the money for the new school? Amazingly enough, not long really, only about 2 years. The school opened on the 14th of March 2010 with 75 children. Today it has nearly 500 children. That's great. I understand that since the new school opened, you've been working on other projects for these children. Yes. When we opened the school, we realized that although the children now had a beautiful new school, they couldn't really make much progress because they were suffering from malnutrition, malaria, things like that. So we've been working to improve their diet and health. And at the moment, we're building a house where children who don't have families can live. And are your children involved in Adelante Africa too? Yes, absolutely. They all go out to Uganda at least once a year. My daughter Tessie runs the Facebook page, and my other daughter Anna runs a project to help children to go to secondary school. And Georgie, my son, organizes a football tournament there every year. And how do you think you have most changed the children's lives? I think the school has changed the children's lives because it has given them hope. People from outside came and listened to them and cared about them. But it's not only the children whose lives have changed. Adelante Africa has also changed me and my family. We have been very lucky in life. I feel that life has given me a lot. Now I want to give something back. But it's not all giving. I feel that I get more from them than I give. I love being there. I love their smiles and how they have such a strong sense of community. And I love feeling that my family and the other members of Adelante Africa are accepted as part of that community. And do you have a website? Yes, we do. It's www.adelanteafrica.com. We've had the website for about 4 years. It was one of the first things we set up. If you'd like to find out more about Adelante Africa, please go there and have a look. There are lots of photos and even a video my son took of me teaching the children to sing on that very first day. Maybe it will change your life too.
pianos. خب در این متن هم یه سری کلمات هست. They were suffering یعنی در رنج بودن و from malnutrition. nutrition یعنی تغذیه و mal که پیشوند به معنای بد هست میشه سوء تغذیه. malnutrition. malaria هم که میدید مالاریا هست، مالاریا. و and are your children involved in یعنی در این کار مشارکت دارند. Tessie runs the Facebook page. runs the Facebook page و Anna runs a project یعنی اینها رو اداره میکنن. run که اینجا بکنم بریم یعنی اداره میکنه یا هدایت میکنه. و اما ایرادات متن. number 1 Jane's husband chose the name. Adelante Africa was chosen by Jane's husband. Number 2 the new school opened in 2010 not 2012. Number 3, the school has almost 500 children. تقریبا 500 تا دانش آموز داره. Number 4, Adelante Africa has also been trying to improve the children's diet and health. Not English. To improve their children's diet and health که رژیم غذایی و سلامتشون هست. Number 5, they are building a house for the children who don't have families. و number 6 all 3 of Jane's children have been helping. بچه‌های جین هر سه تاشون کمک می‌کردن. و number 7 the school has changed children's lives because it has given them hope. بهشون امید داده. It has given them hope. و Jane thinks that she gets more than she gives. She gets more than she gives. بیشتر از اون چیزی که داره میده دریافت میکنه. بحث کاری که داره انجام میده هست. Number 9 Jane's son took the video of her teaching the children. اونجا دخترش نبوده که فیلم رو گرفته بوده روز اول. Jane's son بوده، پسر جینز بوده. خب این قسمت ها رو سعی کنید لیسنینگ ها رو چندین بار گوش بکنید، سعی کنید نوت برداری بکنید و به سوالات خودتون هم پاسخ بدید. بعداً میتونید به فایل هایی که اسکریپت دارن یا با متنش میتونید برید چک بکنید. در قسمت E و F هم که سوالاتی هست compare your answers with a partner، اینا رو با دوستتون انجام بدید. و در F اگر do you know anybody like Jane who does a lot of work for a charity what do they do. charity رو هم که در درس قبل گفتیم که خیریه هست، کار خیر هست. اگر کسی رو میشناسید مثل جین که کارهای زیادی who does a lot of work، یادتون باشه work uncountable هست، قابل شمارش نیست، بنابراین با a lot of ما works نمیگیم. work فقط یه جایی میتونه countable باشه اگر اون آثار باشه. for example Shakespeare's works، آثار شکسپیر، به این شکل کارهای هنری و یا غیره که مثلا تألیف نوشتن و یا غیره باشه. What do they do؟ کارشون چی هست و چه کاری رو انجام میدن؟ خب میتونید از کسانی که در کشور خودمون هستن نام ببرید و بگید که چه کاری رو انجام میدن. خب با هم میریم به قسمت بعد. Page 19 Grammar 2. Grammar Present perfect plus for or since. Present perfect continuous. زمان حال کامل رو مطمئن هستم که تا الان یاد گرفتید، در کتاب قبلی کار کردیم. حال کامل هست، گفتیم که حال کامل یا خبر جدید هست یا کاری که در گذشته انجام شده، گذشته نامشخص هست اما اثرش تا حال مونده. به این شکل به عنوان مثال میگیم I have washed، من شسته ام. در فارسی هم میگیم و معادلش ماضی نقلی هست، من شسته ام یعنی کاری رو انجام دادم. حالا زمانش مهم نیست. پلاس for و since هست که for since هم که میدونید for برای دوره زمانی هست، since هم از نقطه زمانی هست. و موضوع جدید که present perfect continuous، حال کامل استمراری. همونطور که ما زمان حال و گذشته رو ساده و استمراری داریم، مثلا میگیم I work، I am working، I worked، I was working. در زمان کامل هم ما زمان حال کامل ساده داریم، present perfect simple که اینجا حذفش کرده و present perfect continuous یعنی زمان حال کامل ساده و زمان حال کامل استمراری هم داریم. Okay, A. Match the questions and answers. سوالات رو ببینیم. Number 1. How long has Jane been a writer? How long has Jane been a writer? جین چه مدت رایتر بوده؟ پاسخ
be هست for about 22 years or she has been a writer for about 22 years for دوره زمانی. 22 سال یک پیریود زمانی هست، دوره زمانی هست. و number 2, how long has Adelante Africa had a website? How long has سابجکتمون کی هست؟ Adelante Africa had. How long has had a website? چه مدت مؤسسه ادلانت آفریقا یک وبسایت داشته؟ یعنی از گذشته تا الان. number 2 پاسخش C هست for 4 years. for 4 years دوباره یه پیریود زمانی هست، دوره زمانی 4 ساله رو داره نشون میده. و number 3, how long has she been working for Adelante Africa? چه مدت جین داشته برای ادلانته آفریقا کار میکرده؟ یعنی از گذشته تا الان. ممکنه متوقف شده باشه، ممکنه هم که ادامه داشته باشه. The answer is since 2008. She has been working for Adelante Africa since 2008. از سال 2008 داشته کار میکرده برای این مؤسسه. since نقطه زمانی هست. در نمودار اگر فکر بکنیم یک نقطه زمانی میتونه سن باشه، یک واقعه مهمی باشه for example since Christmas، و یا اینکه مثلا یه دوره خاصی رو با since میتونید بیاد، مثل since I was a child، since I was in for example یه شهری که خودتون میدونید، یا دوره زمانی خاصی رو میتونید بیاید بهش بگید. بریم ادامه درس. Part B. Answer with a partner. Are the 3 questions and answers in A about a period of time in the past, a period of time from the past until now, a period of time in the present. سوالاتی که در بالا اومده هر سه تاشون در مورد یه دوره زمانی در گذشته بوده، یه دوره زمانی از گذشته تا الان، و یا اینکه یک دوره زمانی در زمان حال هست که میگیم انسرش هم B هست a period of time from the past until now. همشون مشخصه، یه دوره زمانی یا از این نقطه زمانی تا الان ادامه داشته. Number 2, what's the difference in form between the first 2 questions and question 3? فرم یا ساختار دو تا جمله اول با جمله آخر چه تفاوتی داره؟ میگیم دو تا جمله اول present perfect بودن که از auxiliary های have و has plus past participle استفاده میکنن، یعنی که از have و has به علاوه قسمت سوم فعل، و present perfect continuous از auxiliary ها یا فعل کمکی have و has استفاده میکنه به علاوه been به علاوه فعل ing دار. For example, have been working, has been working. اما برای اطلاعات بیشتر page 135 grammar bank 2b learn more about the present perfect with for or since and the present perfect continuous and practice them. با هم میریم به درس grammar صفحه 135. To be present perfect plus for since present perfect continuous present perfect plus for or since they have known each other for 10 years. اونا همدیگر رو 10 ساله که میشناسن. They have known each other. Julia has had that bag since she was in college. جولیا از زمانی که در دانشگاه بود اون کیف رو داشته. و مکالمه How long have you worked here? چه مدت اینجا کار کردید؟ Since 1996 از سال 1996. و مکالمه بعد How long has your brother had his motorcycle? For about a year. برادر شما موتورسیکلتش رو چند مدته که داشته؟ یعنی داره. For about a year برای یه سال یا به مدت یه ساله که موتورسیکلتش رو داره. Rules: we use the present perfect plus for or since with non-action verbs. دقت داشته باشید. present perfect حال کامل رو با for و since میاریم وقتی میخوایم زمان رو نشون بدیم. with non-action verbs افعال غیر کنشی. گفتیم کنشی ها و غیر کنشی ها به چه شکلی هستن. non-action verb افعالی هستن مثل like, have, know که برای انجام دادنش ما کار خاصی رو انجام نمیدیم. دوست داشتن، داشتن، دانستن کارهای خاصی فیزیکی نداره. To talk about something which started in the past and is still true now. خب ادامهش که همون ساختار present perfect هست. اما
میخوایم بگیم که حال کامل رو با for و since به علاوه non-action verbs میاریم برای کاری که از گذشته شروع شده و تا الان هم هنوز درسته. مثل they've known each other for 10 years. اونا هم دیگر رو 10 ساله که میشناسن. یعنی they met 10 years ago and they still know each other today. اونا هم دیگر رو 10 سال پیش ملاقات کردن و هنوز همدیگر رو میشناسن. افعالی که نان اکشن هستن رو یادتون باشه نمیتونیم به حالت استمراری ببریم، یا حداقل مشکل هست که بخوایم حالت استمراری ببریمشون. در حالت ساده هم همینطور بود. شما میشه گفت که نشنیدید I am liking، I am knowing. در present perfect هم همین شکل هست. تو حالت present perfect continuous نمیتونید ببرید اینها رو. I am having یادتون باشه شاید شنیده باشید I am having، اما به معنای داشتن این فعل نبود. شاید به معنای خوردن باشه، شاید به معنای دوش گرفتن باشه. I'm having a shower for example. I'm having lunch. اونجا بله، چون اون فعل دیگه حالت اکشنش هست. اما خود داشتن، دوست داشتن، علاقه داشتن و از این قبیل به حالت استمرار نمیره و present perfect continuous هم نمیشه. present perfect continuous رو هم به زودی باش آشنا خواهیم شد. و رول بعدی we use how long که حالت question داره. How long چه مدتی plus present perfect to ask about an unfinished period of time from the past until now. خب finished action رو گفتیم در گذشته هست. حالا اگر کاری تمام نشده باشه، یه دوره زمانی رو میخوایم بپرسیم که از زمان گذشته تا الان شروع شده، میخوایم بدونیم how long، یعنی از الان نمودارمون بریم به سمت عقب تا کجا، تا یه زمان خاصی یا یه دوره خاصی رو باید جواب بدیم. Use for plus a period of time, for example, for 2 weeks, or since plus a point of time, for example, since 1990. for رو گفتیم برای دوره زمانی به کار میبریم، به عنوان مثال برای 2 هفته. For 2 weeks و یا for 2 months, for 2 years, for 2 centuries و یا هر زمانی دیگه. For 1000 years. Or since یا since رو به علاوه یک point of time میاریم، نقطه زمانی since 1990. در ادامه don't use the simple present with for or since. زمان حال ساده رو یادتون باشه هیچ وقت با for و since نیارید، چون زمان حال ساده داره به حال اشاره میکنه و نه گذشته. present perfect داره از گذشته تا الان صحبت میکنه. نگید they know each other for a long time. در فارسی میگیم اونا هم دیگر رو مدت زیادی میشناسند. زمان حال هست. میشناسم، میشناسی، میشناسد، همه اینها زمان حال رو داره نشون میده. اما نمیتونید در انگلیسی بگی I know him for a long time. I've known him باید بگید. چرا؟ present perfect یعنی از گذشته تا الان. خب ادامه درس. present perfect continuous have or has been plus verb plus ing. مثال اول How long have you been learning English? چند مدته که داری انگلیسی میخونید؟ How long have you been learning English? Nick has been working here since April. Nick از ماه آوریل داشته اینجا کار میکرده یا داره کار میکنه، هنوز کارش تموم نشده، شاید هم تمام شده. They've been going out for about 3 years. اونا 3 ساله که با هم ارتباط دارن. و تو Your eyes are red. Have you been crying? No, I've been cutting onions. چشات سرخه. داشتی گریه میکردی؟ Have you been crying? داشتی گریه میکردی؟ یعنی الان گریه تمام شده. No, I've been cutting onions. نه، داشتم پیازا رو خرد میکردم. بریم قوانینش. We use the present perfect continuous with for and since with action verbs. For example, learn, work, go, etc. to talk about actions which started in the past and are still true now. حال کامل استمراری رو با for و since به کار میبریم با افعال کنشی action verbs مثل learn، خوندن، کار کردن، رفتن و غیره برای فعالیت هایی که در گذشته شروع شده و همین الان هم ادامه داره. Don't use the present continuous with for or since. حال استمراری رو با for or since به کار نبرید. نگید I am working here for 2 years.
I am working یعنی همین الان دارم کار میکنم. حول و حوش زمان الان هست. در نمودار زمانی بعد از تایم پرزنت قرار گرفته. اصلا ربطی به گذشته هم نداره. وقتی میخواید بگید 2 ساعته دارم کار میکنم میگید I've been working here for 2 hours. I've been working here for 2 years. 2 ساله که دارم کار میکنم. تا اینجا آمده، بعدم میتونه ادامه داشته باشه یا اینکه متوقف بشه. رول دوم We can also use the present perfect continuous for continuous or repeated actions which have been happening very recently. The actions have usually just finished. همچنین میتونیم از present perfect continuous برای فعالیت هایی که مداوم بوده، یعنی استمرار داشته یا تکرار داشته، repeated action بوده، which have been happening very recently که این اواخر اخیراً انجام شده استفاده بکنیم. معمولاً این فعالیت ها تموم میشه، ممکنه هم ادامه داشته باشه. present perfect continuous have or has been plus verb plus ing. در جدول I have هست، حالت کوتاه شده، contractionشه. you have, he, she, it's, he has یا she has or it has هست. been working here for 2 years. اون 2 سال اینجا کار میکنه یا کار کرده. و we have, we've و یا we have. they've حالت کوتاه شده they have هست. و منفی I haven't و یا I have not. you haven't و یا you have not. he, she, it hasn't. we haven't. they haven't been working here for 2 years. و سوالی Have you been working here for 2 years? آیا 2 سال اینجا دارید کار میکنید؟ Has she been working here for 2 years? آیا اون 2 سال اینجا کار میکنه؟ Yes I have. No I haven't. Yes she has. No she hasn't که short answerش هست. و بخش آخر present perfect continuous have or has been plus verb ing. Work and live. Work and live are often used in either present perfect or present perfect continuous with the same meaning. گفتیم که non-action verb رو نمیتونیم در حالت استمراری بیاریم و action verb ها رو تو حالت استمراری قرارشون میدیم. اینجا موضوعمون این هست که کار کردن و زندگی کردن رو در هر دو حالت present perfect و حالت present perfect continuous با یک معنا میتونیم به کار ببریم. میگیم من اینجا از سال 1980 زندگی کردم. I have lived here since 1980 و یا I've been living here since 1980. حال کامل و حال کامل استمراری. هر دو رو میتونیم برای فعل work و live به کار ببریم. پس برای فعل work و live محدودیتی نداریم. هر دو رو میتونیم با since و یا for حتی به کار ببریم و معناشون یکی هست. هیچ فرقی ندارن به هر شکلی که استفاده بشه. خب برمیگردیم به درس اصلیمون. و اما part 3 pronunciation sentence stress 149 listen once and try to write down the stressed words and the large pink rectangles. موضوع این قسمت استرس در جمله هست. جمله هامون هم present perfect و present perfect continuous هستند. میدونید که در جمله کلماتی که ارزش اطلاعاتی خاصی داره برای شنونده با صدای بلندتر یا به همون حالت استرس بالاتر ادا میشه و کلماتی که ارزش اطلاعاتی پایین تری دارند که الان به هر دو گروهشون اشاره میکنیم با صدای پایین تر و با استرس پایین تر بیان میشن. اونهایی که با اطلاعات بالا هستن گروه افعال میتونن باشن، اسامی میتونن باشن، صفتها و قیود میتونن باشن. اونهایی که اطلاعاتشون پایین هست مثل personal pronouns هستن، ضمایر شخصی، articles مثل a and the و از این قبیل و کلمات کوچیکی مثل to, of, in, on و as. اینا کلماتی هستن که با صدای آرامتر و با استرس پایینتر ادا میشن. پس information words رو گفتیم و non information words. میریم قسمت پایین ببینیم کلماتی که در این تصویر کاملا مشخص نیست اما در کتابتون مشخصه. rectangle که همون مستطیل ها هست، مستطیل های صورتی با صدای بلند گفته میشه. فعل
و اسم و از این قبیل با صدای بلند گفته میشه و بقیه جملات، بقیه قسمت‌های جمله با صدای پایین‌تر. نمونه اولش رو ببینیم. How long have you been learning French? Have you been که در این قسمت قرار گرفته با صدای پایین‌تری گفته میشه. و یا number 2 I've been learning French for 3 years. I've been learningش بالا، صدای استرسش بالا هست. French استرسش بالا هست. for با صدای پایین‌تر گفته میشه چون از کلماتی هست که ارزش اطلاعاتی نداره و 3 years که زمان رو داره نشون میده و صفت و اسم هستن با صدای بلندتر گفته میشه. Number 3 How long has it been raining? How long و raining با صدای بلند. Number 4 It's been raining since lunchtime. It's been raining با صدای بلند. Since با صدای پایین. Lunchtime با صدای بلند. و 5 How long have you been waiting? چه مدت دارید انتظار میکشید، صبر میکنید. و number 6 I've been waiting for half an hour. For و an با صدای پایین اول میشه I've been هم همینطور. Waiting و half an hour. half و hour با صدای بلند. half an hour. ان اصلا حذف میشه. کلمه ان دیگه شنیده نمیشه. به فایل صوتی حتما گوش کنید، تکرار کنید و ببینید که چطور کلمات اطلاعات، کلماتی که information هستن و کلماتی که non information هستن چطور تلفظ میشن. قسمت B و C که در ادامه همین کار هست انجام بدید. قسمت D 150 listen and make questions. جملاتی دارید میشنوید بعد براش سوال بسازید. It's snowing. داره برف میاد، میخواید سوالی کنید. ببینید چه مدت داره برف میاد. برای چه مدت؟ How long اولش. It is snowing. How long has it been snowing? Present perfect continuous. سوالش به این شکل هست. مثل قسمت های بالا. How long have you been waiting? How long has it been snowing? به این شکل بعد از شنیدن هر جمله حالت استمراریش رو بگید. تکرار کنید و حالت کوئسچنش رو بگید. و اما قسمت speaking look at the circles and write something in as many as you can. تصویری که در این قسمت شما دارید دایره های مختلفی هست، در هر کدوم از اونها موضوعی رو گذاشته. باید برای اون موضوعات جمله هایی بسازید با present perfect و present perfect continuous که ما چند نمونهش رو با هم حتما انجام میدیم. اما در نظر داشته باشید که با action verbs که گفتیم قبلا و non action verb رو هم گفتیم، با action verb ها شما present perfect continuous میتونید بسازید، با non action verb ها دیگه continuous نمیتونید بسازید، present perfect میسازید. non action verb هم گفتیم مثل know شناختن هست، نمیتونید حالت استمراری ببرید. I have known him میتونید بگید ولی نمیتونید بگید I have been knowing him. در تصویر از قسمت بالا a social networking site you use regularly، حالا تصویر فیسبوک و توییتر رو آورده، شما تلگرام رو مسلما بیشتر باش کار میکنید، ما هم تلگرام رو مثال میزنیم. میگیم I've been using Telegram for example years. من از تلگرام دارم 4 سالی که دارم استفاده میکنم. I've been using میتونید این رو استفاده کنید. و یا در تصویر پایین a friend you know very well، یه دوستی رو که خیلی خوب میشناسید. I've known my friend، حالا اسمشو میتونید بذارید since we were at school. من دوستم رو از زمانی که در مدرسه بودیم، حالا since میتونید بعدش یه زمان خاصی دیگه بذارید since 1999 since 2010 for example. و یا for بذارید اصلا I have known my friend، حالا اسمش میتونه بذارید for 2 years for 10 years. و اما دیگه no رو نمیتونید ببرید به حالت استمراری چون no هم از افعال non-action verb هست. در تصویر motorcycle the car motorcycle bike you have، هر کدوم از اینا میتونید یه مثال بزنید. میخواید بگید من این ماشین رو داشتم، موتور رو داشتم، یعنی دارمش الان. I've had my bike I've had my car for example since I was 18 since I was a child. و یا I've had my car for 10 years or for 5 years. ماشینم رو 10 ساله دارم یا 5 ساله دارم. I've had. این رو هم حالت استمراری نمیتونید ببرید. داشتن هست. possession هست. non action هست. یادتون نره.
اما تصویر بعد sport you play regularly for a kind of exercise you do regularly که کمی خوندنش هم مشکله، باید دور بزنید این سرکل رو بخونید. به عنوان مثال I've been playing basketball all morning. تمام صبح داشتم بسکتبال بازی میکردم. اینو میتونید حالت استمرار به کار ببرید چون اکشنی هست. و یا placeی که در پایین میبینید the place where you live رو در قسمت گرامر گفتیم میتونید هم به حالت استمراری و هم به حالت سادهش به کار ببرید. I've lived in this house. I've lived for example in this apartment for 10 years. 10 سال تو این ساختمون زندگی کردم، تو این آپارتمان زندگی کردم. و یا I've been living in this apartment for 10 years. تو این ساختمون 10 سالی که دارم زندگی میکنم. هم میتونید present perfect به کار ببرید، هم میتونید present perfect continuous به کار ببرید. و نمونه آخر که something you are learning to do for example که گذاشته for example I've been learning to play the piano, the trumpet or whatever instrument. For و since رو میتونید بکارید. for که با یه period of time بکار ببرید. since هم یک نقطه زمانی در گذشته هست. قسمت B رو هم به همین شکل انجام بدید با دوستتون. اما میتونید به این شکل how long have you been using Twitter، یعنی در مثال بالا وقتی تلگرام رو گفتیم دوستتون بپرسه یا میتونید خودتون از خودتون بپرسید. گفتید که I've been using Telegram for years. okay? یا دوستتون میتونه سوالش رو بپرسه. شما میتونید بگید for about a year و یا کامل میتونید بگید I've been using Twitter for about a year و یا هر پاسخ دیگه ای دارید. Do you write things on it or do you just read other people's tweets؟ در توییتر چیزی می نویسید یا فقط پیام دیگران رو روی توییتر می خونید؟ همینطور سوالات رو میتونید پاسخ بدید. سوالات دیگه هم به همین شکل میتونید پاسخ بدید و سوالات رو با how long have you had it, how long have you been learning it و یا غیره با استفاده از present perfect و present perfect continuous بپرسید و پاسخ بدید. اما وقتی که سوال توی جزئیات میره دیگه باید به حالت ساده بپرسید. When did you buy it? When did you start it? نمیگید when have you started it. وقتی حالت دیتیل و جزئیات میره میبریدش به حالت گذشته ساده. خب یونیت 2B پارت 1ش در اینجا به پایان میرسه. در این درس ما چند کلمه جدید رو یاد گرفتیم، یه سری معادل های بریتیش کلمات امریکایی رو یاد گرفتیم، تفاوت حال کامل رو با حال استمراری یاد گرفتیم، در کنارش نان اکشن و اکشن وربس ها رو تمرین کردیم، تلفظ رو هم در جملات یاد گرفتیم. حالا البته با حال کامل و حال استمراری بیشتر کار گرفتیم که چطور چه کلماتی استرس بیشتر میگیرن. انفورمیشن ورد و نان انفورمیشن ورد رو هم در این درس با هم تمرین داشتیم. موفق باشید. به نام خدا. 2B پارت 2 رو داریم انجام میدیم. قسمت 5 هست reading and listening. In your country are there charity events to raise money for a good cause? Have you ever taken part in one? What did you do? How much money did you raise? خب چریتی ایونتس رو که میدونیم و زمانهایی هست که کارهای خیریه انجام میدن، رخدادهایی هست که در اون کارهای خیریه انجام میدن، حالا به صورت تلویزیونی هست یا به صورت خاص دیگه‌ای هست. در اون برنامه‌های چریتی ما ریز مانی رو انجام میدیم و دیدگاه زبانی بخوایم نگاه بکنیم به این قسمت. ریز مانی، ریز یعنی پول جمع کردن، فراهم کردن برای کاری و ریز حالتهای گذشته و پست پارتیسیپلش هم ریز هست اگر میخواید در مورد صحبت بکنید. For example we raised، حالا اون amount of moneyش رو میگید. For example $2,000 یا 2 million tomans و یا غیره. For a good cause یعنی برای یک هدف خوب، برای هدف مثبت. آیا در هیچ کدوم از اونها شرکت کردید؟ Have you taken part? To take part in something or in an event یعنی شرکت کردن در چیزی که Have you ever taken part in one به صورت present perfect گفته شده. What did you do؟ حالا کارتون رو میگید که چه کاری انجام دادید. How much money did you raise؟ اینها که دیگه تو حالت جزئیات میره به صورت گذشته ساده میاد. شما هم به همین شکل پاسخ میدید. خب بریم قسمت B. You are going to read an article about Helen Skelton. در سمت راست بحثی که اومده، مقاله‌ای که هست مربوط به خانم هلن سکلتن هست و در موردش توضیح میده. Who agreed to kayak down the Amazon for charity، که موافقت کرده رودخونه آمازون رو برای یک هدف چریتی یا خیریه to kayak down بکنه. کایاک همون قایق‌های کایاک هست که میدونید
در تصویر هم میتونید ببینیدش، سمت راست توی تصویر هست، همون قایق قرمز که خودشون هم توی قایق نشستن. این قایق ها حالتهای خاصی دارن و معمولا یه نفر یا دو نفره هست و به این شکل یه پارویی هم داره که ما به این پاروها میگیم double bladed paddle. double bladed یعنی پاروی دو تیغه، دو لبه هست، یعنی از دو طرفش استفاده میشه. double bladed paddle. تا اینجا که اومدیم برای اینکه the Amazon رو هم بگیم، the Amazon تلفظش هست، Amazon رو با ای بزرگ می نویسیم و رود آمازون هم با حرف تعریف د میاد، یادتون نره. برای یک هدف خیریه قرار شده که رودخونه آمازون رو تا انتهاش بره و مبلغی پول برای هدف خیریه جمع آوری کنه. Read the introduction and answer the questions. خب بعد از این توضیحات میریم introduction رو میخونیم و این 4 سوال رو باید پاسخ بدیم. TV hosts Amazon Challenge که چالنجش در صفحه بعد هست. TV host مجری برنامه تلویزیونی هست و Amazon Challenge که چالش آمازونی TV host یا مجری تلویزیونی هست. Helen Skelton hopes to become the first woman to kayak down the Amazon River. هلن اسکلتون امیدوار هستش که اولین خانومی بشه که بتونه رودخونه آمازون رو با کایاک پشت سر بذاره. خب متن رو میخونیم، نکات مهمش رو میگیم. Helen Skelton is a 26-year-old TV host of Blue Peter, a show for young people. خب هلن اسکلتون رو معرفی میکنه که چند ساله هست. 26-year-old TV host هست، مجری برنامه تلویزیونی. 26 ساله هست این خانم. 26-year-old به این شکل 26-year-old، هر کدوم بینشون یه دشی بین 26 و year و old یه دشی گذاشته میشه. صفتی هست، اینجا نمیگیم 26 years old، صفت سنی این خانم هست. یک مجری تلویزیونی 26 ساله هست. برای برنامه‌های جوانان رو اجرا میکنه. She has never been afraid of a challenge. هیچ وقت نبوده. She has never been afraid of، نترسیده. و last year she became the second woman. Last year سال گذشته she became the second woman، زن دوم شده to complete the 78-mile ultra marathon in Namibia, running the 3 consecutive marathons in 23 hours and 50 minutes. خب دومین زن شده to complete، کامل بکنه. و دوباره اینجا 78 مایل، دوباره نمیگیم 78 miles به خاطر اینکه این هم حالت صفتی داره. یک ماراتون یا فوق ماراتون 78 مایلی در نامیبیا بوده. 3 consecutive marathons یعنی 3 تا ماراتون پشت هم. consecutive یعنی پشت هم. در 23 ساعت و 50 دقیقه به پایان میرسونه. But when Blue Peter decided to do something. Blue Peter همون برنامه تلویزیونی هست که هلن اسکلتون براش برنامه اجرا میکنه. تا تصمیم گرفت to raise money for the charity Sports Relief which sponsors projects around the world. Skelton said that she wanted an even bigger challenge. اسکلتون گفت که من برای این برنامه چریتی یک چالش بزرگتر هم لازم دارم حتی. So they suggested that she kayak 1,998 miles down the Amazon from Nauta in Peru to Almerium in Brazil. خب وقتی که درخواست یک چالش بزرگتر کرد، اونها پیشنهاد دادن. این هم یک ساختار هست. So they suggested that she kayak. دیگه فعل باتو، مصدر باتو نمیاریم اینجا. she kayak. kayak هم که تعریفش کردیم چه قایقی هست، اما اینجا she kayak اینجا به عنوان فعل هست، حالتهای گذشته و پس پارتیسیپلش هم به همین شکل. kayak kayaked به صورت ed هست، با قاعده یا regular هست. خب قرار شد که کایاک کنه، یعنی با قایق کایاکش این مسیر 1998 مایلی رود آمازون رو از ناتائو در پرو تا آلمریم در برزیل پشت سر بذاره. 1998 مایل. This is a very risky trip. Risky trip یه سفر پرمخاطره ای هست. There are no roads and no towns. Only rainforest and the river. نه جاده وجود داره نه شهر وجود داره، فقط و فقط هم رین فارست داره که همون جنگل های پرباران استوایی هستن. And the river و این رودخونه the river منظور همین the river Amazon هست which is sometimes more than 24 miles wide and infested with crocodiles. که این رودخونه که طولش رو گفتیم، پهنای رودخونه گاهی وقتا به 24 مایل
میرسه و infested with crocodiles یعنی پر از کروکودیل هست یا پر از تمساح هست. infested with for example an apple infested with worms سیبی که پر از کرم شده باشه. If she gets sick it will take around 11 hours to fly her to a hospital. اگر اون مریض بشه تقریبا 11 ساعت طول میکشه تا اون رو با پرواز بخوام به یک بیمارستان برسونن. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Helen has only been kayaking once before in her life, so she has been training 4 hours a day. Last week, she arrived at the Amazon in Peru after 2 days of kayaking. She made the first of her phone calls. هلن فقط یک بار قبلا کایاکینگ کرده بوده، یعنی با قایق کایاک سواری کرده بوده در طول زندگیش. has only been kayaking once before in her life یک بار قبلا در طول زندگیش. so she has been training اون داشته آموزش میدیده 4 ساعت در روز. و arrive at the Amazon arrive at the Amazon یعنی به نقطه امازون رسیدن، در محلی که امازون هست رسید هفته پیش در پرو و بعد از 2 روز kayaking she made the first of her phone calls اولین تماس‌های تلفنیش رو برقرار کرده. she made phone calls or the first of her phone calls اولین تماس‌های تلفنیش رو برقرار کرده یا انجام داده. خب متن رو با هم خوندیم، اینتروداکشنش بود. برمیگردیم به قسمت قبلی، تمرین رو پارت بی رو با هم انجام بدیم. Number 1. What did Helen do last year for charity? سال گذشته چه کاری برای چریتی کرد؟ She ran the 78-mile ultra marathon in Namibia. She ran 3 consecutive marathons. Number 2. What is she hoping to do this year? امسال امیدواره چه کاری بتونه انجام بده؟ To kayak 1,998 miles down the Amazon from Natua in Peru to Almeirim in Brazil. Number 3. What is dangerous about the trip? چه چیزی توی این سفر خطرناک هست؟ The river is full of crocodiles. از همونطور که در متن گفتیم it is infested with crocodiles. میتونید به این شکل اصطلاحات جدیدتون رو حتما به کار ببرید. She will be a long way from civilization. از تمدن و یا امکانات شهری خیلی فاصله خواهد داشت. So if something happens to her it will take a long time to get to a hospital. Number 4. What experience does she have? اون چه تجربه‌ای داره؟ She has only been kayaking once before. اون فقط یک بار در گذشته کایاکینگ کرده یا با قایق کایاک سفر کرده یا کار کرده. خب میریم پارت C. Before you read the text of Helen's first 3 phone calls, imagine what kinds of problems you think she had on her trip. Then read and check where you write. خب میتونید تصور کنید که در این سفر طولانی که واقعا طولانی و سخت هست، تقریبا 2000 مایل، بیش از 3000 کیلومتر و رودخونه‌هایی که infested with crocodiles هست و امکانات خیلی کم، میتونید تصور کنید چه اتفاقاتی ممکنه براش بیفته. بعد متن رو با هم که خوندیم ببینید که آیا حدستون درست بود یا خیر. خب در این قسمت ما 3 تا متن داریم که در باکس های سبز اومده فون کال 1، 2، 3. در این صفحه فون کال 1 اومده، در صفحه بعد فون کال 2 و 3 رو آورده. کاری که شما باید بکنید این است که فایل صوتی 151 رو کاملا گوش کنید و سعی کنید نوت برداریتون رو هم انجام بدید و بعد بیایید به کتاب و متن نگاه کنید. به فایل صوتی لطفاً گوش کنید. با هم میریم بعد از اینکه شما به فایل صوتی گوش کردید حتما ویدیو رو پاز بکنید و بعد کارتون که انجام شد میریم قسمت متن رو با هم میبینیم و قسمت های خالی رو پر خواهیم کرد. خب امیدوارم که خوب گوش کرده باشید به فایل صوتیتون. میریم با هم فون کال 1 رو ببینیم. Everything went wrong یعنی همه چیز خراب شد. I only managed half a day on Wednesday. فقط تونستم نصف روز چهارشنبه رو کار بکنم. The first day که روز اول بود. And on Thursday we started late. و روز پنجشنبه هم که ما دیر شروع کردیم. So I'm already behind. I'm already behind number 1 پاسخش هست. بنابراین من همین حالاشم عقب هستم. وقتی از کاری عقب هستید I'm already behind یا I am behind. I've been suffering from the heat. Suffering from something یعنی در
رنج بودن، در عذاب بودن به خاطر چیزی. از from the heat، suffering from the heat، از گرما در عذاب و رنج بودم. I have been. It's absolutely boiling. Absolutely boiling یعنی خیلی گرم، یعنی از hot بیشتر. ما warm، hot و boiling داریم. And the humidity is 100% at lunchtime. Humidity رطوبت هست. humidity رو هم با percent نشون میدن تا 100%. اگر جایی خشک باشه humidityش پایین هست، dry میشه، و اگر بالا باشه humid هست، مرطوب. 100% at lunchtime در زمان نهار که موقع ظهر هست. I went the wrong way and I had to paddle against the current. مسیر رو اشتباه رفتم، wrong way، و مجبور شدم. had to گذشته must هست. در زمان گذشته ما must نمیتونیم به کار ببریم و باید بگیم had to. من مجبور شدم که در خلاف the current یعنی جریان رودخونه پدل کنم. وربش هست، فعلش هست. پدل هم اسم میشه هم ورب میشه. گفتیم double bladed paddle رو برای کایاک توضیح دادیم. پارو هست و پارو زدن هم to paddle میشه. و I was exhausted یعنی خیلی خسته بودم. exhaust یعنی تو اون حالت خستگی شدید. در ادامه در قسمت 6 این درس میخونیم که exhausted چی هست و یا boiling چی هست. اینجا boiling در قسمت بالا به معنای جوش آمدن آب نیست، هرچند میتونه معنای جوش آمدن آب هم باشه چون اینقدر گرم هست، ولی از صفتهای تشدید کننده هست. یا strong adjectives میگیم و یا extreme adjective به اونها میگیم. So I was exhausted یعنی very tired. They asked me, do you want to give up? فعل عبارتی هست، میشناسید. از من پرسیدن که میخوای give up بکنی، تسلیم بشی، رها کنی این کارو. But I said no, because I've also been having a wonderful time. به خاطر این گفتم نه که بهم خوش هم میگذشت. Wonderful time داشتم، اوقات خیلی خوبی داشتم. There are pink dolphins. Pink, not grey. دلفین های صورتی اینجا هست، نه خاکستری. That come close to the boat که میان به نزدیکی قایق. I think that if I can do 62 miles a day, then I can make it. فکر میکنم که اگه بتونم 62 مایل در روز برم، I can do یعنی که بتونم پدل کنم، پس میتونم این کار رو تمام کنم. I can make it. To make it یعنی به پایان رسوندن این کار. مثل متنی که یک بیلیونر بود در درس گذشته با هم خوندیم. کی متوجه شدید که you made it این همون فعل هست. I can make it. میتونم این رو درست به پایان برسونم. خب میریم با هم phone call 2 رو ببینیم. Phone call 2. I've been on the Amazon for a week now and I've been paddling for 6 out of the 7 days. I have been on the Amazon یعنی روی رود آمازون بودم. For a week now الان یه هفته هست که روی رود آمازون هستم. On the Amazon. در قسمت بالا در introduction گفته بودیم at the Amazon. اونجا نقطه آمازون هست. محل رودخونه آمازون رو وقتی که رسید arrive at the Amazon. اما الان روی سطح رود آمازون هست. For a week now به مدت یک هفته است. And I've been paddling. I have been paddling. paddle اینجا به عنوان verb در ساختار present perfect continuous اومده. داشته این کار رو انجام میداده. For 6 out of the 7 days. از 7 روز هفته 6 روزش رو داشتم paddling میکردم. پارو میزدم. The river is incredibly wide and it's very hard to paddle in a straight line. رودخونه خیلی پهن هست، عریض هست. Incredibly باور نکردنیه این عرض زیادش و به صورت خط مستقیم هم پارو زدن خیلی سخت هست چون شما نمیتونید تشخیص بدید به چه سمتی دارید میرید. 24 miles گفته عرضش هست. The water is so brown that I can't see my paddle once it goes under the surface. آب اونقدر قهوه‌ای هست یعنی رنگش تیره هست که من نمیتونم پاروم رو وقتی که زیر آب میره یا زیر سطح میره ببینم. I can't see my paddle once it goes یعنی وقتی که میره under the surface زیر سطح آب هست. It looks like melted chocolate مثل شکلات آب شده هست. رودخونه رو میگه.
I start at 5:30 in the morning and I paddle for at least 10 hours from 5:30 a.m. until dark with only a short break for lunch. من ساعت 5:30 شروع میکنم در صبح و به مدت حداقل 10 ساعت از ساعت 5:30 صبح تا تاریکی پارو میزنم. With only a short break و فقط با یک زمان استراحت کوتاهی برای نهار. My hands have been giving me problems. I have big blisters. دستام دیگه دارن درد میگیرن یا دچار مشکلاتی شدن. I have big blisters. Blister یعنی تاول. I have big blisters. من تاول های بزرگی دارم. منظورش روی دست ها هست. blister verb هم میشه. مثلا میتونید یه جای استفاده کنید. It blistered. تاول زد. و یا رنگی که شما به تازه میزنید به یه جایی زیر نور آفتاب بلیستر میکنه. The paint blistered. یعنی ورم کرده اومده بالا. I now have them bandaged in white tape. الان اونها رو یعنی بلیستر های روی دستم رو روشون رو بندیج کشیدم، یعنی باند پیچی کردم. Have them bandaged in white tape. اونا رو با نوار چسب سفید بندیجش کردم. I'm usually on the water for at least 10 hours. معمولاً حداقل 10 ساعت رو آب هستم. It's boring at times and exciting at others. گاهی وقتا at times. گاهی وقتا boring هست، کسل کننده هست و بعضی وقتها یا در ساعت دیگه، زمانهای دیگه exciting هست، هیجان انگیز هست. I listen to music on my iPod. من با آیپادم به موسیقی گوش میکنم. میگیم on my iPod, on my cell phone اگر با گوشیتون به آهنگ گوش میکنید. I've been listening to Don't Stop Me Now by Queen to inspire me. طول مدت رو داشتم به Don't Stop Me Now که آهنگ کوین هست گوش میکردم که به هم انگیزه و روحیه بده و یا الهام بخش حرکت من باشه. Phone call 3. I haven't been feeling very well this week. این هفته احساس خوبی نداشتم. Haven't been feeling. Present perfect continuous. The problem is heat exhaustion. Exhaust رو گفتیم. خستگی زیاد، درماندگی، واماندگی. اما heat exhaustion یعنی گرمازدگی هست یا heat stroke هم میگیم. یه سره نوشته میشه. heat stroke. که شما dehydrate میشید. یعنی آب از دست میدید. They say it's because I haven't been drinking enough water. اونا میگن، یعنی پزشکا میگن که این به خاطر اینه که من به اندازه کافی آب نخوردم تو این مدت. I haven't been drinking enough water. I've been traveling 62 miles a day, which is my target. من 62 مایل در روز داشتم سفر میکردم که هدف من هست، یعنی اون نقطه رکورد من هست و باید بزنم هر روز. But yesterday, after 52 miles, I was feeling sick. اما دیروز بعد از 52 مایل احساس مریضی داشتم یا حالت تهوع داشتم. And my head was aching. و سرم درد میکرد. And I had to stop and rest. و مجبور شدم که توقف کنم و استراحت کنم. I had to. خب در لیست هم که number 1 to 10 اینجا داریم. پاسخ‌ها رو گفتیم. میتونید یه دور دیگه اینجا هم با هم چک بکنیم. number 1 behind هست. number 2 boiling hot هست، خیلی داغ هست. number 3 exhausted و number 4 up که بخشی از give up هست. number 5 wide عریض هست. number 6 chocolate. number 7 paddle که verbش هست و number 8 boring. number 9 feeling و number 10 sick. خب E152. Now listen to the rest of Helen's trip down the Amazon. Did she manage to finish? خب حالا باید به بقیه فایل های صوتی گوش بکنیم و ببینیم که آیا هلن سکلتون کار رو تمام میکنه. Can she make it or did she finish the trip? آیا اون سفر رو به پایان رسوند؟ Listen again, then answer the questions. خب باید به فایل 152 گوش بکنید. فایل صوتی رو کاملا گوش کنید. مطلب فایل 152 یعنی آدیو اسکریپتش در انتهای کتاب هست. بعد از اینکه چند بار گوش کردید پاسخ سوالات رو انجام بدید. اینکه ما هم با هم میریم متن رو نگاه میکنیم، کلماتی که مهم هست در متن رو
با هم کار میکنیم و میایم با هم سوالات رو پاسخ میدیم. پس شما لطف کنید که به فایل صوتی گوش کنید، ویدیو رو هم پاز بفرمایید. خب حتما به فایل صوتی گوش کردید. در صفحه 124 میتونید نگاه بکنید 152 رو، فایل صوتیش رو، متن فایل صوتی رو ببینید. کلماتی که مهم هست در متن میتونید علامت گذاری بکنیم و میتونیم با هم کار بکنیم. Because my iPod broke، به خاطر اینکه آیپاد من خراب شد. وقتی وسیله که داریم، تجهیزاتی که داریم خراب میشه، از فعل break استفاده میکنیم. My car broke، my phone broke. و اگر باتریش تمام میشه میگه the battery died، همون فعل مردن هست. Its battery died. و I name countries in my head، یعنی اسم کشورها رو توی ذهنم مرور میکردم، اسمشون رو میگفتم. در ادامه میگه sometimes the sky is pink with clouds that look like cotton، که شبیه پنبه به نظر میرسن. ابرها شبیه پنبه، they look like cotton. در ادامه the day that I reached the halfway point in my trip، روزی که رسیدم به نیمه راهم. I reached the halfway point in my trip. در ادامه در جمله بعد میگه I'm superstitious. Superstitious یعنی خرافاتی هم. So I didn't celebrate، بنابراین جشن نگرفتم. Phone call 5 میگه mosquitoes have been driving me crazy. پشه ها دیگه داشتن دیوونم میکردن. They obviously think I'm easy food. Obviously ظاهرا مشخصه که احساس میکنن من غذای راحتی هستم براشون. و در ادامه میگه I can't stop scratching my feet. Scratch یعنی خاروندن. Scratching اگر جای itchy باشه I-T-C-H-Y شما scratchش میکنید، میخاره و شما میخارونیدش. I can't stop scratching my feet، پاهم رو همینطور باید بخارونم. و در پاراگراف بعد میگه I've also seen enormous butterflies, iguanas and vultures. enormous butterflies یعنی پروانه های خیلی بزرگ، عظیم و جثه. ایگوانا هم که میدونید چی هست و vultures که کرکس هست. بریم پاراگراف آخر که با and finally شروع میشه. در میانه های پاراگراف she crossed the finish line، اون از خط پایان گذشت. to cross the finish line. و در ادامه to become the first woman to paddle down the Amazon، که اولین زنی میشه که رودخانه آمازون رو با کایاک پدل میکنه، یعنی پارو میزنه و میره. در فون کال 4 why hasn't she had any music for 3 days؟ چرا هیچ موسیقی برای 3 روز نداشت؟ any music، هیچ موسیقی. hasn't had، hasn't چه کسی؟ hasn't she had، حالت سوالی منفی هست. The answer is because her iPod broke، به خاطر اینکه آیپادش broke، خراب شد. Number 2 what does she do to pass the time؟ چه کاری انجام میده که اوقات رو بگذرونه، وقتش بگذره؟ She counts or names countries in her head and sometimes she just looks up at the sky. گفتیم یا داره اسم کشورها رو تو ذهنش میشماره و میگه، و یا اینکه she just looks up at the sky، فقط به آسمون نگاه میکنه. Number 3 why didn't she celebrate reaching the halfway point؟ چرا وقتی به نیمه راهش رسید celebrate نکرد یا جشن نگرفت؟ because she is superstitious، به خاطر اینکه اون خرافاتیه، میگه که اگر جشن بگیرم ممکنه مشکلی به وجود بیاد. و phone call 5 number 4 what have been driving her crazy this week؟ چه چیزی اینو داشته دیوونه میکرده، روی اعصابش بوده. something has been driving her crazy. mosquitoes have been driving her crazy. و 5 what wildlife has she seen؟ چه حیات وحشی رو دیده؟ has she seen، دیده. dolphins, enormous butterflies, iguanas and vultures. Why is she starting to feel a little sad؟ چرا احساس غم انگیز یا ناراحت کننده‌ای داره توش به وجود میاد؟ Because her adventure is coming to an end، به خاطر اینکه این ماجراجوییش داره به پایان میرسه. و the 6 news که برنامه اخبار هست. Number 7 how many miles did she do altogether؟ altogether یادتون باشه که یک کلمه یک سره هست. اگر altogether رو جدا بنویسید و all double lش بکنید together یعنی همه با هم دیگه.
We went to the park all together. هممون رفتیم پارک با هم دیگه. اما این all together که یه سر از یک کلمه هست یعنی در مجموع. How many miles did she do? چند مایل رفته؟ 1998. 1998. How long did the trip take? How long مدت زمان. How long did it take? Did the trip take? چقدر زمان برده؟ 6 weeks. The trip took 6 weeks. Number 9. What did Helen miss? Helen دلش برای چی تنگ شده؟ What did she miss? What do you miss? دل تو برای چی تنگ میشه؟ Her dog. She missed her dog. دلش برای سگش تنگ شده. Number 10. What is the first thing she is going to do when she gets home? The first thing. اولین چیزی که she's going to do. قصد رو داره میپرسه. قراره که بره انجام بده when she gets home. وقتی به خونه میرسه. Is taking her dog for a long walk. بردن سگش برای یک پیاده روی طولانی هست. اما part G. Tell your partner about an adventure sport you have done or an exciting experience you've had. Was it a positive experience? Why or why not? How did you feel? خب میتونید در مورد این قضیه صحبت بکنید. موضوع شخصی هست. هر چیزی رو میتونید مثال بزنید. میتونید از ورزش‌های خیلی هیجان انگیز مثل راک کلایمینگ، ماونتن بایکینگ یا بانجی جامپینگ و یا هر ورزش دیگه‌ای، هر تجربه دیگه‌ای داشتید بیایید صحبت بکنید. اگر مثبت و یا منفی بوده در موردش احساساتتون رو هم بگید. چه احساسی داشتید رو بیایید تعریف بکنید. خب با هم میریم ادامه درس. Part 6. Vocabulary and Pronunciation. خب در بخش 6 این درس موضوع مهم strong adjectives رو داریم. strong adjectives or extreme adjectives و pronunciationش رو هم خواهیم داشت. در ابتدا این متن رو با هم میخونیم. قسمت نوت رو. strong adjectives. Some adjectives have a strong meaning. For example, I had to paddle against the current. I was exhausted means very tired. And I've had a fantastic time means very good. خب مثال ها رو با هم ببینیم. من میبایست در خلاف جریان پارو بزنم. I had to paddle against the current. I was exhausted. Exhausted یعنی خیلی خسته. وامونده و درمونده هست. نه خسته معمولی. نه خسته که شما یک درس از این کتاب رو بخونید. واقعا دیگه رمقی برای شما نمونده باشه. exhaust میشید. Very tired. و مثال بعدی میگه I've had a fantastic time. اوقات بسیار عالی محشری داشتم. یعنی very good. و توضیح With strong adjectives you can use absolutely or really but not very. I've been suffering from the heat. It's absolutely boiling. با صفت‌های strong یا extreme و یا تشدید کننده هم بهشون میگیم. شما میتونید absolutely و یا really رو به کار ببرید. اما very رو به عنوان مودیفایر نمیتونید به کار ببرید. مثال I've been suffering from the heat. از گرما در رنج بودم. It's absolutely boiling. واقعا گرم هست. Not very boiling. خب توضیح میدیم که اصلا بحث strong adjectives چی هست. در انگلیسی ما strong adjectives یا extreme adjective داریم که به جای استفاده از very plus adjective که مثال بالا مثل very tired رو ما گفتیم exhausted، به جای اون ما این strong adjective ها رو به کار میبریم. میخوایم بگیم very tired میگیم exhausted. میخوایم بگیم very good یه جا ممکنه بگیم fantastic، یه جا ممکنه بگیم brilliant و یا صفت های دیگه، بستگی داره. مثلا میخوایم بگیم طعم خیلی خوبی داشته باشه رو اونجا میگیم delicious، یا خیلی گرم رو میگیم boiling به جای گفتن very hot. میتونیم بگیم اونها رو، اما به جای این نوع صفت که با very میاد میتونیم این نوع صفت های strong رو استفاده بکنیم. مثلا به جای very funny میتونیم بگیم hilarious. با این کار استفاده از very رو کاهش بدیم و کلمه های بهتری رو با معناهای عمیق‌تری ارائه میدیم. very tired یعنی خیلی خسته، مثال بالا یعنی خیلی خسته، اما exhausted یعنی خیلی خسته و درمانده، وامانده به این شکل. اما دو نکته.
برای صفت‌های معمولی مثل tired، مثل good، مثل hot و یا غیره، مودیفایرهای really و very رو میتونیم استفاده بکنیم، اما دیگه absolutely دیگه نمیتونیم باش بیاریم. نمیتونیم بگیم absolutely tired و یا absolutely good. استفاده از absolutely با صفت‌های معمولی اشتباه هست. نمیتونید وقت بگید I am absolutely happy. میتونی بگی I'm very happy, I'm really happy. مثل مثال هایی که در جملات داشتیم تا حالا استفاده میکنم. I'm very happy to see you, I'm really happy to see you again. اما absolutely با صفت معمولی نمیتونی به کار ببری. و نکته دوم این که really و absolutely رو میتونید با این صفات strong adjectives یا extreme adjective بیایید به کار ببرید، اما دیگه very رو با اینها نمیتونید به کار ببرید. مثلا شما میتونید بگید It was really terrible و یا It was absolutely terrible. It was really boiling. It was absolutely boiling. اما دیگه very رو نمیتونی باهاش بیارید بگید. نمیتونید بگید It is very boiling. خب این از نکاتی که نیاز بود اضافه بشه. پس بحث strong adjectives رو که به جای very plus اون صفت معمولی هست داشتیم. حالا میریم پایین چند مثال حل کنیم و چندین صفت strong adjectives رو هم با هم ببینیم. A. Complete the sentences with a regular adjective. با یه صفت معمولی میخوایم جمله های زیر رو پر بکنیم. در برابرش ما اون صفت strong adjective رو هم داریم. Number 1. Was Lisa's father angry about the car? Yes, he was furious. He was furious یعنی خیلی angry، خیلی عصبانی. به جای اینکه بگیم very angry میگیم he was furious. Number 2. Is Oliver's apartment. خب چه صفت regular میخوام به کار ببریم؟ نگاه میکنیم part B. Yes, it's really tiny. Just a bedroom and a living room. Tiny یعنی خیلی کوچیک. So the regular adjective would be small. Is Oliver's apartment small? آپارتمان آلیور کوچیکه؟ بله واقعا کوچیک هست. Tiny خیلی کوچیک هست. Just a bedroom and a living room. Number 3. strong adjective اون terrified هست. terrified رو قبلا گفتیم در کتاب گذشته. گفتیم خیلی وحشت زده. ترسیده میشه terrified. Are you afraid of flying? آیا از پرواز میترسید؟ Yes, I'm terrified. I never fly anywhere. آیا از پرواز کردن میترسید؟ Yes, I'm terrified. بله وحشت دارم. هرگز پرواز نمی کنم به هیچ جایی، یعنی با پرواز نمیرم، با هواپیما نمیرم. و 4. Was the food good? Yes, it was delicious. غذا خوب بود؟ یعنی مزهش خوب بود؟ پسندیدید؟ Yes, it was delicious. یعنی it was very good. Number 5. Are you very... و ادامه I'm starving. I haven't eaten all day. تمام طول روزو چیزی نخوردم. I'm starving. دارم از گشنگی میمیرم. Starving یعنی خیلی hungry باشی. So, are you very hungry? خیلی گرسنته? Yes, I'm starving. دارم میمیرم. The baby is starving. بچه داره از گشنگی میمیره. Number 6. Is your parents' house? B. It's enormous. It has 7 bedrooms. Enormous. خیلی بزرگ هست. از لحاظ حجم داره میگه. خونه پدر و مادرت. Is your parents. یه اسم جمع هست. فقط یه آپوستروف بعدش گرفته برای مالکیت. Is your parents' house big? خونه والدینت بزرگ هست. و میگه it's enormous. قوله. خیلی بزرگه. و number 7. Was it in Moscow? در مسکو. B. It was freezing. -20 degrees. مسکو سرد بوده میخواد بگه. میگه it was freezing. یخ بود. اینقدر سرد بود. Was it cold in Moscow? مسکو سرد بود. It was freezing. -20 degrees. -20 درجه بود. It was freezing. خیلی سرد. Number 8. Was Jack's kitchen? It was filthy. It took us 3 hours to clean it. Filthy یعنی کثیف. خیلی کثیف و چرکین. Was Jack's kitchen dirty? Dirty.
خیلی dirty باشه very dirty باشه میگیم filthy. filthy. بله 3 ساعت زمان برد که تمیزش بکنیم. Number 9. Are your parents about the wedding? و B. They're excited. In fact, they want to pay for everything. آیا والدین شما در مورد عروسی؟ و B میگه اونا they're excited. اونا خیلی شاد و برانگیخته شده هستن برای این کار. در واقع یا در حقیقت اونا میخوان پول همه چی رو بدن. So are your parents happy? Happy, excited. Happy regular adjective هست و excited extreme adjective و یا strong adjective هست. Number 10. Was the movie? It was hilarious. We laughed all the way through. ما همه مسیر رو خندیدیم. It was hilarious. Hilarious یعنی بسیار مضحک و خنده‌دار. Was the movie funny? Funny, hilarious. Number 11. Are you sure you locked the door? مطمئنی که در رو قفل کردی؟ B. I'm positive. Positive یعنی کاملا مطمئن. I am really sure about it. I remember turning the key. یادم میاد که حتی کلید رو چرخوندم. Number 12. Were you surprised to hear that Ted is getting married? I was absolutely amazed. Amazed. خیلی بیشتر از surprise هست. وقتی شنیدی که تد میخواد ازدواج بکنه آیا تعجب کردی؟ I was absolutely amazed. واقعا در تعجب و حیرت فرو رفتم. هیچ وقت فکر نمی کردم it would happen. I never thought it would happen. هیچ وقت فکر نمی کردم این اتفاق بیفته. و اما listen and check. How are the strong adjectives pronounced? Practice the dialogue in pairs. حالا strong adjective ها چطور تلفظ شدن؟ مثال آخر I was absolutely amazed. I'm positive. It was hilarious. There is strong stress on the strong adjectives. استرس زیادی روی صفت‌های تشدید کننده قرار میگیره. خب در قسمت communication are you hungry صفحه 104 و 109 میتونید مراجعه بکنید. مثال‌های بیشتری رو آورده از صفت‌های strong adjectives. بریم قسمت D و ادامه. Ask and answer with a partner. Ask for more information. خب این قسمت رو باید با دوستاتون انجام بدید یا به تنهایی انجام بدید. اطلاعات بیشتری هم میتونید بگیرید. Number 1. Have you ever been swimming in a place where the water was absolutely freezing? آیا جایی شنا کردید که آب مطلقاً سرد بود، کاملا یخ بود؟ Absolutely freezing. Absolutely دو نوع استرس داره. میتونید بگید absolutely و یا absolutely. هر دوتاش صحیح هست. پس absolutely و یا absolutely. freezing. و freezing هم که strong adjective hast با absolutely اومده. با really هم میتونید بگید. خب پاسخ این سوال ها هم میتونید بدید. Number 2. Is there anything that makes you furious about car drivers or bike riders in your country? Anything that makes you furious, makes you very angry. خب furious یعنی very angry. Bike riders دوچرخه سواران هستن. Number 3. Are there any animals or insects that you are terrified of? آیا حیوان یا insect حشره وجود داره که شما terrified of باشید، وحشت کنید؟ Afraid of regular adjective هست. Terrified یعنی خیلی وحشت زده بشید. Number 4. What's the most delicious meal you've had recently? اخیراً خوشمزه ترین غذایی که خوردید چی بوده؟ The most delicious. Delicious strong adjective برای very good food هست. Is there a comedian or a comedy series on TV in your country that you think is absolutely hilarious? آیا کمدین یا سریال تلویزیونی کمدی در تلویزیون هست که شما فکر میکنید واقعا خنده‌دار هست؟ Absolutely hilarious یعنی very very funny. خب به این سوالات میتونید پاسخ بدید. در نظر داشته باشید که regular adjective رو با very استفاده بکنید و یا really استفاده بکنید و صفت هایی که مطلق هستن، صفت هایی که strong adjective هستن رو چطوری استفاده بکنید؟ absolutely و یا فقط really استفاده بکنید. very رو با strong adjectives به کار نبرید. میریم قسمت 7
An informal email یه ایمیل غیر رسمی هست. Write an informal email to thank somebody you have been staying with and to tell him or her what you have been doing recently. قرار یه ایمیل غیر رسمی بنویسید، تشکر بکنید از کسی که اخیراً باهاش زندگی می‌کردید یا در کنار اونها بودید، اقامت داشتید و بهش بگید، حالا اون آقا یا خانم، که اخیراً چه کارهایی داشتید انجام میدادید. که میریم قسمت رایتینگ رو با هم ببینیم. Okay, writing an informal email. Marisol went to the US and stayed for 6 months with a couple, Angela and Matt, working as an au pair. After going back to Peru, she sent them an email. Look at the list of things she says in her email. Number them in a logical order 1 to 6. خب ماریسول رو میشناسید، در درس قبل کار کردیم. رفت به امریکا و 6 ماه با یک زوجی به اسم انجلا و مت بوده به عنوان یک آپر، یه معلم خصوصی یا سرخونه و نگهدارنده بچه زندگی میکرده پیششون. بعد از اینکه برمیگرده به پرو، به اونها یک ایمیلی میفرسته. لیست چیزهایی که اون میگه توی ایمیل رو نگاه بکنید و اونها رو به صورت منطقی شماره گذاری کنید از number 1 to 6. Okay, number 1, she apologizes for not writing before. عذرخواهی میکنه از اینکه قبلا ننوشته، یعنی زودتر نامه ننوشته. Number 2, she thanks them for her stay and says how much she enjoyed it. ازشون تشکر میکنه به خاطر اینکه اونجا اقامت داشته و میگه که چقدر لذت برده از اینکه اونجا بوده. و number 3, she talks about the nice things that happened when she was with them. در مورد چیزهای خوبی که در زمان زندگی با اونها براش رخ داده صحبت میکنه. و number 4, she talks about what she has been doing recently. در مورد چیزهایی که اخیراً داشته انجام میداده صحبت میکنه. و number 5, she promises to send some photos. قول میده که چند تا عکس هم براشون بفرسته. و number 6, she thanks them again and invites them to stay. ازشون دوباره تشکر میکنه و دعوتشون میکنه که بیان در کشورش و اونجا پیشش اقامت داشته باشن. B. Now read Marisol's email and check your answers to A. خب حالا باید ایمیل ماریسول رو بخونید و پاسخاتون رو که به قسمت A دارید چک بکنید. خب با هم باید ایمیل ماریسول رو بخونیم. پاسخاتون رو هم میتونید چک بکنید که ما هم چک کردیم. و قسمت C رو هم با هم انجام بدیم. Correct 8 mistakes in the email. حالا گرامرش با آبی، وکبش رو با سبز نشون داده و پانکچویشنش رو و سپلینگش رو هم با هم چک میکنیم. From to و سابجکتش که مشخصه، سابجکتش تشکر. Hi Angela شروع میکنه و یه کاما میذاره و بعد میاد از اول خط بعد شروع میکنه. I'm really sorry for not writing sooner که همونطور که گفتیم. But I am very busy since I got back. Since I got back از زمانی که برگشتم، اینجا حال ساده به کار برده. I am very busy ایراد داره. باید درستش کنیم. I have been busy. گفتیم در درس گرامر، گفتیم باید وقتی از گذشته چیزی رو شروع کردیم تا الان باید از present perfect استفاده کنیم. I have been very busy. خیلی سرم شلوغ بوده از زمانی که برگشتم. Thanks for a wonderful 6 months. I loved being in Colorado and I had a great time. I also think my English got a little better, don't you think? خب, my English is a language. It must be in capital letter. ای رو باید تغییر بدید و capital letterش بکنید. English همیشه یادتون باشه با capital letter هست. Got a little better. یعنی بهتر شده. Don't you think? اینجا دوباره شروع کرده. بنابراین باید با دی بزرگ و n و بعدش هم دی بزرگ و بعد از n هم آپاستروفی بذاره. It was so nice to take care of Austin and Melissa. I thought they were adorable. Adorable یعنی خیلی lovely بودن هست. And I think we had a fantastic time together. I have really good memories. For example, our travel to Denver and the amusement park there. Travel نباید بگیم. Travel یک اسم جنرال هست. سفری داشتن به دنور و به amusement park که همون پارک تفریحی هست. Travel نه باید بگیم trip. Our trip to Denver. I've been a little stressed these last few weeks because I've started working at a restaurant while I look for a full-time job. یک کمی استرس بودم، صفت هست که میدونید،
و این هفته‌های آخر به خاطر اینکه یک کاری رو شروع کردم توی رستوران و دنبال یک کار فول تایم هم میگردم. I look for while I look for، در حالی که این کار رو هم انجام میدم. Be a waitress is very hard work. Be a waitress or being. یک پیشخدمت بودن کار سختی هست. Is very hard work. خب یادتون هم هست حتما که گفتیم work کار work اسم uncountable هست، نمیگیم is a very hard work. Is very hard work کار سختی هست. But I can now afford حالا میتونم to rent afford to do something که rent بکنم یا اجاره بکنم an apartment with Sophia and 2 other friends and I'm saving to buy a car or I'm saving to buy a car. for اینجا اضافه است. دارم سیو میکنم to buy a car. تو فارسی هم ممکنه ما بگیم و تبدیلش بکنیم بگیم I'm saving for to buy، نمیتونیم بگیم. I've also spent a lot of time with my family. Spent a lot of, I have spent. My brothers have changed so much over the past 6 months. برادر من خیلی تغییر کردن. My brothers have changed over the past 6 months. در طول این 6 ماه اخیر یا گذشته خیلی تغییر کردن. باید they have changed. so present perfect باید بیارید. present perfect باید بیارید که آورده و صحیح است. I've had several messages from Austin and Melissa since I have been back. messages ایراد dare. messages double S هست. MESSAGES. Please tell them from me that I miss them and that I send them some photos very soon. I send them میفرستم براشون، به زودی براشون عکس میفرستم. I send them یعنی یک کاری که همیشه شما انجام میدید. داره بهشون قول میده، پس باید با will بگه. I'll send them. I will send them. That's all for now. Thanks again for everything, and I hope you know you're welcome in Lima anytime. My family would love to meet you. Summer here is usually beautiful. خب دعوتشون میکنه به لیما که شهری هست در پرو و میگه که خانواده‌اش هم خوشحال میشن. سامر هم معمولا زیبا هست. Hope to hear from you soon. نقطه. Give my regards to Matt. سلام من رو یا احترام من رو به مت برسون. Best wishes, comma. بعد اسمش رو تایپ میکنه ماریسول. PS پست اسکریپت هست. وقتی که نام تمامش رو میخوای یه سری اطلاعاتی رو اضافه بکنی میگید PS P البته P period S period. I've attached a photo. attach یعنی ضمیمه کردن. detach یعنی جدا کردن. I've attached a photo. عکسی رو ضمیمه کردم. I took of me with the kids. عکسی که با خودم و بچه ها گرفتم. I hope you like it. امیدوارم که ازش خوشتون بیاد. برمیگردیم به قسمت useful language informal emails. beginnings. خب یه ایمیل informal رو شروع میکنیم چطوری؟ Hi plus name مثل Hi Angela که بالا اومده بود or Dear plus name if you want to be a little more formal. یک مقداری میخوای رسمی تر باشید Dear plus name میارید. مثلا Dear Angela که حالتش یه خورده رسمی تره. Hi وقتی میگید با یه دوستی میگید. Dear Angela دوباره یک کاما میذارید. انجلای عزیز. Sorry for not writing sooner. به این شکل اگر نامه رو دیر دارید می نویسید، ایمیل رو دارید دیر می نویسید، به این شکل Sorry for not writing sooner but به این شکل قبل از but باید حتما یک کاراکتر فاصله داشته باشید و قبلش یک کاما داشته باشید. میخواید موضوع جدید شروع بکنید. Thank you و thanks so much for your letter having me to stay etc. به این شکل تشکر میکنید. Thank you مقداری رسمی تر هست. Thanks یه خورده غیر رسمی تر هست. تشکر میکنید برای چیزی thank you و یا thanks so much for something your letter or having me to stay و غیره. It was great to hear from you. از شنیدن خبرهای شما خوشحال شدم یا از اینکه از شما نامه‌ای دریافت کردم خوشحال شدم. خب ادامه میدید تا پایین مثل همین نامه و endings دارید خاتمه. That's all for now. Hope to hear from you soon. Looking forward to hearing from you soon. Looking forward رو دقت داشته باشید. Looking forward to hearing. بعد از to hearing حالت ing from you soon. خیلی دلم میخواد که از شما خبرایی بشنوم یا داشته باشم. Regards و یا
love و یا اینکه give my regards و یا give my love to someone. میخواید سلامتون رو محبتتون رو به کسی برسونید، نفر سوم و به نفری که داره نیامه دریافت میکنه میگید give my regards to someone, give my love to someone. best wishes or love و یا میتونید from رو هم بذارید، بهترین آرزوها، و که from رو هم میتونید بنویسید. و PS هم که گفتیم post script هست. post یعنی پس، در فارسی پسا هم میگیم. script هم که نوشتن هست. when you want to add a short message at the end of an email، مثل در ضمن هست یا ضمناً خودمون هست. I've attached a photo، یه عکسم ضمیمه کردم. و part D, imagine you have some American friends in the US and you stayed with them for a week last month. Write an email to say thank you. Plan what you're going to say. Use 1 to 6 in A and the useful language box to help you. E. Check your email for mistakes, grammar, vocabulary, punctuation and spelling. در ورد اگر این کار رو انجام بدید میتونه ایراداتتون رو بگیره. تصور کنید که دوستای آمریکایی دارید، ماه گذشته یک هفته پیششون شما مونده بودید، میخواید تشکر کنید وقتی برگشتید. خب اول برنامه‌ریزی کنید که چی میخواید بگید، از قسمت‌های 1 to 6 که در بالا اومده چی باید اول بگید، در میانه نامتون چی باید بگید و در انتها چطور تمامش بکنید رو و useful language که اومده استفاده بکنید. یه ایمیل خوب و مرتب بنویسید. پیروز باشید. به نام خدا، با عرض سلام خدمت شما زبان آموزان عزیز. فرامرزی هستم با مجموعه دروس امریکن انگلیش فایل سطح 3 و مرور درس های 1 و 2 که به اسم ریویو اند چک هست. هر دو درس یک مرور داریم که خودش از چند بخش گرامر، وکاب، پرونانسیشن و یه تکست که ریدینگ هست و یه فایل صوتی یا ویدیویی هست که باید یه سری سوالات رو پاسخ بدید تشکیل میشه. خب ما با همین قسمت رو انجام میدیم. با گرامر شروع میکنیم. Circle A, B or C. My sister, number 1. My sister doesn't like fish or seafood. خواهر من ماهی و یا غذاهای دریایی رو دوست نداره. She doesn't like. Don't like و doesn't like اشتباه هستن. She doesn't like یا my sister doesn't like. Don't like برای ضمایر دیگه غیر از ضمایر سوم شخص مفرد هست. Doesn't like هم اشتباه هست. زمانی که does داریم ما فعلمون دیگه s نمیگیره برای سوم شخص. Number 2, I have a quick breakfast because I'm usually in a hurry. من صبحانه سریعی میخورم به خاطر اینکه I'm usually in a hurry. گفتیم قید تکرار مثل always, usually, sometimes, often و غیره بعد از فعل to be قرار میگیرن، مثل I'm usually, I'm always. فعل to be که گفتیم چه فعل هایی هستن؟ am, is, are و در گذشته هم که was, were هستن و اینکه قبل از فعل اصلی قرار میگیرن. یعنی اگر ما فعل اصلی اینجا داشته باشیم قبل از فعل اصلی محل قرار گرفتن adverb of frequency و یا قید تکرار هست. به خاطر اینکه همیشه عجله دارم من، به خاطر اینکه معمولا عجله دارم. Number 3, I never watch television when I'm having a meal. من وقتی که دارم غذا میخورم هرگز تلویزیون تماشا نمی کنم. I never watch محل قرار گرفتن adverb of frequency یا قید تکرار قبل از فعل اصلی. watch فعل اصلی ما هست. I never watch. I'm having a meal غذا خوردن هست. Number 4, I usually drink a lot of diet soda, but right now I'm trying to cut down. معمولاً مقدار زیادی دایت سودا یا سودای رژیمی میخورم، اما در حال حاضر دارم سعی میکنم که cut down بکنم، یعنی کاهش بدم اون رو، کمترش بکنم. or have less, trying to have less. این موضوع در بحث vocabulary هم کار شده. cut down یعنی have less و یه عبارت دیگه هم بوده cut out که eliminate بود، یعنی کلن حذف کردن هست. اما موضوع گرامریش چی هست اینجا؟ یه موضوع گرامریش این هست I usually drink که adverb frequency هست قبل از فعل اصلی قرار گرفته. a lot of diet soda، سودا هم که قابل شمارش نیست و با a lot of اومده و اینجا دیگه جمع هم بسته نمیشه. و but right now یعنی در حال حاضر، حال و حوش now الان. I'm trying دارم سعی میکنم. present continuous رو استفاده میکنیم. 5. Any brothers or sisters? Do you have any brothers or sisters? آیا هیچ برادر و خواهری دارید؟
Do you have any brothers or sisters? Are you having و غیره قابل استفاده نیست. Are you have که کاملا اشتباه هست. Are you having یعنی شما دارید میخورید که این کلا اشتباه هست. پس do you have any brothers or sisters? Number 6. What are you going to do when you graduate from school? وقتی که از مدرسه graduate بشید، فارغ التحصیل بشید، برنامه چیه که چه کاری انجام بدید؟ What are you going to do? Going to intention هست، قصد در آینده شما هست، برنامه شما هست. What are you going to do? میخوایی چه کاری انجام بدی when you graduate? Number 7. I can't see you this evening because I'm meeting some friends. امروز عصر نمیتونم شما رو ببینم به خاطر اینکه I'm meeting یعنی میخوام ببینم، چند تا از دوستا رو میخوام ببینم. اما ساختارش به چه معنا هست؟ زمان حال استمراریه اما arrangement رو داره نشون میده. یعنی من با یه سری از دوستام قرار ملاقات دارم، اونها هم توی این قرار هستن، برنامه‌ریزی کردن، ما همدیگه رو قراره ببینیم، arrange کردیم. Because I'm meeting some friends. Number 8. Would you like something to drink? Yes. I'll have some orange juice please. چیزی برای نوشیدن میل دارید؟ Would you like something to drink? و بی پاسخ میده بله من کمی آب پرتقال میخورم لطفاً. I'll have با will آوردیم. نکته گرامریش چی هست؟ نکته گرامریش این هست که ما با will اینجا حالت instant decision رو اجرا کردیم. یعنی تصمیم لحظه‌ای گرفته. ویتر میپرسه چه چیزی میخواید؟ همونجا میگه I'll have some orange juice. نمیگه I'm going to. چون از قبل برنامه‌ریزی نکرده همونجا میخواد جواب بده، باید به این ساختار استفاده بکنه. Number 9. I can't open this jar. نمیتونم این شیشه رو باز کنم. منظور ظرفایی هست که در اون مربا و یا غیره هست. نمیتونم اینو باز کنم و بی میگه I'll help you. I'll help you یعنی من به شما کمک میکنم. ساختارش چی هست؟ یعنی که در آینده به شما کمک خواهم کرد. میگیم خیر این ساختار هم برای آفر کردنه، تعارف کردنه، تعارف برای کمک کردن. I'll help you. من به شما کمک میکنم. 10. That's a pretty dress. لباس قشنگیه، پیراهن قشنگیه. Where did you buy it? کجا خریدیش؟ نمیگیم where have you bought it چون خریدن یه بار انجام شده، در گذشته تمام شده. میخوایم اطلاعات دقیق بپرسیم، دیتیل رو میخوایم بپرسیم. کی خریدی؟ کجا خریدی؟ با گذشته ساده simple past. Where did you buy it? When did you buy it? Number 11. I've never been good at saving money. I have never been good at something. من هیچ وقت توی کاری خوب نبودم. حالا اینجا at saving money. I've never been good at cooking. تا به حال یعنی تا الان که کارم توی این زمینه خوب نبوده. I haven't never been کاملا اشتباه هست. چرا؟ چون never خودش معنای منفی داره، دیگه نیاز نیست فعل منفی براش بیارید. و I've never هم که کامل نیست، فعلی وجود نداره. So I've never been good at saving money. در جمع کردن پول، پس انداز کردن هیچ وقت خوب نبودم یا مهارت نداشتم. 12. I got $50 for my birthday but I haven't spent it yet. من برای تولدم $50 گرفتم. I got means I received $50 for my birthday but I haven't spent it yet. هنوز اون رو خرج نکردم. حالت present perfect هست. yet که در انتها قرار گرفته، در جمله منفی اومده. spent هم حالت سوم فعل هست. spent. I've had this computer for about 3 years. من این کامپیوتر رو تقریبا 3 ساله که داشتم. یعنی هنوز هم دارمش. I've had present perfect. اگر امسال سال 2018 باشه یعنی از سال 2015 این کامپیوتر رو داره. For about یعنی یک دوره زمانی باید بعد از for بیارید. About هم تقریبا رو نشون میده. Since about 3 years که اشتباه هست چون 3 years خودش یه دوره هست و ما با since دوره رو نمیاریم بلکه نقطه زمانی میاریم و تو همین مثال خودمون فقط میتونیم بگیم since 2015 و یا since 2015 و for about 3 years ago هم با هم نمیتونید بیارید.
14. How long has he been living in Paris? How long has he been living in Paris? پاسخ هم میده since last March. اون چه مدت در پاریس داره زندگی میکنه یا زندگی کرده؟ یعنی از الانی که داریم میپرسیم به گذشته. و پاسخ میدن since last March. از مارس گذشته اون داره در پاریس زندگی میکنه. ساختار present perfect continuous هست. ساختارهای دیگه اشتباه هست. حالت استمراری اینا رو نمیتونیم بیاریم زمان حال رو، اما present perfect و present perfect continuous در مورد فعل live صحیح هست. میتونیم بگیم how long has he lived in Paris و یا how long has he been living in Paris. Number 15. I've been going to the same gym for 5 years. من به مدت 5 سال به یه باشگاه دارم میرم. I've been going to. I'm going to اشتباه هست، زمان حال استمراریه. I go to هم نمیتونه باشه چون این زمان باید از گذشته شروع کنه تا الان. پس present perfect continuous میتونه گزینه ما باشه. I've been going to present perfect و continuous. خب بخش گرامر رو با هم انجام دادیم. میریم قسمت vocabulary. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. A. Circle the word that is different. کلمه‌ای که متفاوت هست رو دورش رو سرکل میکنیم. گروه اول shrimp, mussels, duck, squid هست که shrimp, mussel و squid از غذاهای دریایی سیفود هستن و duck که bird هست. ممکنه در کتابتون حالت دیگه اومده باشه shrimp, salmon, duck و trout باشه که باز هم duck پاسخ شما هست. اونها سیفود هستن. Number 2 lamb, crab, beef, meat. ممکنه این هم در کتابتون نباشه. lamb, crab, beef و meat. خب پاسخ number 2 کمی دشوار هست چون احتمالا اینجا تغییر تایپی دادن. میت رو به فعل آوردن، ملاقات گذاشتن. اگر به این شکل باشه lamb, crab و beef جزء غذاها هستش و میت که یه فعل هست جدا میشه. اما اگر میت به عنوان گوشت باشه میت، بیف و لم جزء گوشت ها میشن و کراب که خرچنگ هست جدا از این گروه میشه. Number 3 cherry, pear, peach و beet. cherry, pear و peach میوه هستند، fruits هستند و beet جزء vegetables هست که چغندر هست. Number 4 raspberry, cucumber, pepper و cabbage. raspberry گروه جدایی از کیوکامبر، پپر و کبج هست. اینها جزء vegetables هستن و راسبری فروت هست. Number 5 fried, baked, chicken, roast. خب fried که سرخ شدن هست در روغن مثل ماهیتابه این frying pan. baked مثل پخته شدن نون، کیک و غیره هست. roast هم که در آون یا فر که در حرارت زیاد پخته شدنه و chicken هم که مرغ هست. B. Write the opposite adjective. خب صفت هایی که در پایین اومده باید اپوزیتش رو بنویسیم. Honest, dishonest. Cheap, generous. Selfish, unselfish. Hardworking, lazy. Quiet, talkative و یا loud هست. خب honest که میدونید صادق هست. dishonest پیشوند گرفته، کسی که صادق نباشه، دروغ باشه. cheap با generous متضاد هستن. generous سخاوتمند، cheap خسیس هست و selfish در برابرش unselfish هست. گفتیم unselfish از اون گروهی هست که اگر پیشوند بگیره و آن هم گرفته با اینکه آن منفی هست به معنای مثبت میشه، چون selfish خودخواهه اما unselfish یعنی کسی که خودخواه نباشه، از خودگذشتگی داشته باشه. و hard working که سخت‌کوش و لیزی هم که تنبل هست. quiet ساکته و talkative که کسی که زیاد حرف میزنه و یا loud هم میتونه بگیم. و part C write verbs for the definitions. افعالی رو برای این تعریف باید بنویسیم. To spend money on something that is not necessary is wasting. پس waste میشه پاسخ ما. اگر پولی رو روی خرید چیزی که ضرور نیست هزینه بکنید این کار waste کردنه. waste هدر دادن. To receive money from somebody who has died. اگر پولی رو
از کسی که مرده به دست بیارید inherit کردید، یعنی به ارث بردید. inherit. To get money by working، وقتی که کار بکنید و پول به دست میارید you earn it. E-A-R-N. To get money from somebody that you will pay back، اگر پول رو از کسی بگیرید که بعداً باید بهش برگردونید you borrow. قرض میگیرید borrow. در برابرش هم lend هست که قرض دادنه. To keep money so that you can use it later، اگر پول رو شما نگهداری کنید، جمع کنید که بعداً بتونید استفاده کنید you save. save. D. Write the strong adjectives. خب صفت‌هایی در اینجا داریم. صفت‌های regular و معمولی هستن و normal هستن. ما می‌خوایم strong adjective ازشون پیدا بکنیم. Tired خسته. Exhausted که درمانده هست. Hungry starving. Cold freezing. Dirty filthy. Angry furious. خب این رو در درس 2 با هم کار کردیم. درس آخر بود. نکتهش رو هم باز میگم خدمتون. شما با مودیفایرهای really و absolutely میتونید strong adjective ها رو مودیفای بکنید. میتونید بگید really starving, I'm really starving, or I am absolutely starving, or this is really freezing و یا absolutely freezing. اما برای صفت‌های معمولی که در این لیست اینجا میبینید فقط میتونید really و very رو به کار ببرید. نمیتونید دیگه absolutely رو باشون به کار ببرید و بگید I'm absolutely tired. فقط میتونید بگید I'm very tired or I'm really tired. خب میگذاریم از این قسمت. میریم part E. Complete the phrasal verbs. Let's eat out tonight. I don't feel like cooking. بیا امشب بیرون شام بخوریم. حالا غذا درست کردن ندارم. I'm allergic to milk so I have to cut out. من به شیر حساسیت دارم. I'm allergic to milk. بنابراین باید to cut out. cut out یعنی eliminate بکنید، حذف بکنید. محصولات لبنی هست یا لبنیاتی هست. From my diet که از رژیمم باید cut out بکنم، کلاً حذف بکنم. Number 3. We live on my salary. My wife is unemployed. ما با حقوق من زندگی میکنیم. To live on my salary یعنی با حقوق من زندگی کردم. همسر من یعنی خانم من unemployed هست، بیکار هست. Employed, unemployed با on پیشوند منفی شده. 4. I'll lend you the money if you promise to pay me back. من پولو به شما قرض میدم. lend رو در بالا گفتیم. اگه شما قول بدی که پولو به من برمیگردونی. I took $200 out of my bank account. من از حساب بانکیم $200 کشیدم، گرفتم. took out. Pronunciation. Circle the word with a different sound. صدای ای، آ، او، ای و or. صدای اول peach, steak, beef, steamed. صدای steak متفاوت هست. و صدای آی بلند رو میخوایم ببینیم. shop, positive, honest و مانی که با آی کوتاه money. و او roast, sociable, او و account که account صدای اون داره. diphthong هم هست. صدای ا و او با هم آمده. و صدای ای کوتاه filthy, bill, chicken و tiny صدای آی داره. صدای or afford, force, organized و worth که حالت شو هست. worth متفاوت هست، مثل کلمه work تلفظ میشه. اما underline the stress syllable چطور تلفظ میکنیم؟ استرس رو کجا قرار میدیم؟ salmon قسمت اول، الش هم تلفظ نمیشه. salmon. Number 2. invest, invest قسمت دوم. و immature نابالغ هست. delicious, delicious یعنی very good tasting. و sensible عاقل و فهمیده. خب میریم ادامه درس. Can you understand this text? Page 23. Can you understand this text? Read the article once. When did Bill Morgan's luck change? خب متن رو داریم در این قسمت با هم میخونیم، به نکات مهمش هم اشاره میکنیم و توضیحش میدیم. به فارسی همین رو میگیم و سوالات پایین رو باید با هم جواب بدیم. When bad luck becomes good luck.
You've had a lot of bad luck in the past. A bad accident and some frightening health problems. Does that keep you from doing things in the future that involve luck, like buying a lottery ticket? وقتی بدشانسی تبدیل به خوششانسی میشه. شما در گذشته بدشانسی های زیادی داشتید، یک تصادف بد و چند مشکل سلامتی وحشتناک. آیا اینها باعث میشه که در آینده از کارهایی که شانس شاملش میشه مثل خرید یک بلیت بخت آزمایی اجتناب بکنید؟ Anyone who has bought a ticket for the $500 million US Powerball jackpot can only dream of having as much luck as Australian truck driver Bill Morgan. In case you've never heard of Bill Morgan, his story actually begins with some very bad luck. First, he was almost crushed to death by a truck accident at work. The accident did not kill him, but it did leave Bill with a heart condition. When he was given medication for the heart condition, Bill had an allergic reaction that caused a powerful heart attack, which left him clinically dead for 14 minutes. After being revived by doctors, Morgan slipped into a coma for 12 days. During this time, his family was advised to unplug his life support system, not once, but twice. Bill's luck began to change when he unexpectedly woke up from the coma without any permanent damage. Bill's bad luck was ending and his heartwarming story was just beginning. هر کسی که یک بلیت بخت آزمایی US Powerball جکپات $500 میلیون رو خریده میتونه مثل بیل مورگان راننده کامیون استرالیایی به شانسش فکر کرده باشه. در صورتی که بیل مورگان رو اصلا نمیشناسید، داستانش در واقع با چند بدشانسی واقعی شروع میشه. اول در حین کار در یک تصادف رانندگی کامیون تقریباً له شد. He was crushed to death. این تصادف باعث مرگش نشد، اما جداً به بیماری قلبی بیل منجر شد. Heart condition یعنی بیماری قلبی. وقتی برای بیماری قلبیش به اون دارو داده شد، بیل دچار حساسیت دارو شد. Allergic reaction که منجر به یک حمله قلبی شدید شد. A powerful heart attack حمله قلبی که اون رو از لحاظ بالینی 14 دقیقه در حالت مرگ قرار داد. بعد از احیا توسط پزشکان، مورگان به مدت 12 روز به حالت کما رفت. مورگان slipped into a coma. Slipped into a coma اصطلاحی هست که برای به کما رفتن استفاده میکنیم و یا میگیم slipped into unconsciousness. unconsciousness هم به همین شکل هست. بیهوشی هست، اغما هست. در طول این مدت به خانوادهش توصیه شده بود که دستگاه‌های کمکی حیاتی که دستگاه‌هایی هستن که شامل تنفس مصنوعی، شلنگ‌های تغذیه و غیره هستن رو از اون جدا بکنن، آنپلاگش بکنن. آنپلاگ یعنی جدا کردن دستگاه‌های برقی از منبع تغذیه‌شون. نه یک بار بلکه 2 بار. Not once but twice. شانس بیل با به هوش آمدن ناگهانیش از کما بدون هیچ صدمه برگشت ناپذیری شروع به تغییر کرد. Unexpectedly woke up from the coma. به صورت غیر منتظره از کما به هوش آمد. Any permanent damage. Permanent damage یعنی برگشت ناپذیر باشه این صدمه. بدشانسی بیل رو به پایان بود و داستان امید بخش زندگی اون در حال آغاز بود. Heartwarming. امید بخش هست. میریم ادامه متن. After getting better, the 37-year-old Morgan found a new higher paying job and asked his longtime friend Lisa Wells to marry him. Lisa said yes. A week later, Morgan bought a scratch-off lottery ticket at his local newsstand. Bill scratched the ticket off and realized he had just won a brand new car. A local TV news station was so amazed by Bill's story that they sent a crew to do a human interest story on Bill and his lucky streak. The news crew thought it would be fun to recreate Bill's buying and scratching off the ticket right on camera. No one could have predicted what happened next. The ticket Bill bought for the reenactment ended up
being a $250,000 winner. And the best part is it all happened on live TV, almost causing another heart attack. مورگان 37 ساله بعد از بهبودی شغل جدیدی با درآمد بالاتر پیدا کرد. Higher paying job. و از دوست قدیمیش لیسا ولز درخواست کرد که با اون ازدواج کنه. لیسا پاسخ مثبت داد. لیسا said yes. یک هفته بعد مورگان یک بلیت بخت آزمایی، خب scratch off lottery ticket، بلیت هایی هست که با خراش دادن شمارش مشخص میشه، مثل همین شارژ های تلفن های همراه. بلیت بخت آزمایی رو از روزنامه فروشی محلش خرید، بیل روی بلیت رو خراش داد و متوجه شد که یک خودروی جدید برنده شده بود. یک ایستگاه خبری تلویزیونی محلی اونقدر از داستان بیل متعجب شده بود که یک گروه از خبرنگاران برای انجام یک مصاحبه داستانی مورد علاقه مردم در ارتباط با بیل و شانس‌های پی در پی اون اعزام کرد his lucky streak. lucky streak یعنی شانس‌های پشت همش. گروه خبری فکر کردند که بازسازی خرید بلیت بیل و خراش دادن اون درست جلوی دوربین جالب خواهد بود. هیچ کس نمیتونست پیش بینی کنه قرار چه اتفاقی بیفته. بلیتی که بیل برای بازسازی صحنه خرید به بردن جایزه $250,000 بیل ختم شد و بهترین بخش این موضوع اینه که همه اینها در برنامه زنده تلویزیونی اتفاق افتاد که تقریبا نزدیک بود حمله قلبی دیگه رو باعث بشه. خب سوال قسمت A در بالا When did Bill Morgan's luck change? The answer is it changed after he had a very bad accident. و اما سوالهای پایین رو با هم میخونیم. Read the article again. Mark the sentences true, false or DS, which means doesn't say. اگر صحیح هست true میذارید، اگر false هست F میذارید و اگر متن به این موضوع اشاره نمیکنه doesn't say میذارید که در امتحانهای مثل IELTS not given هست NG باید باشه. خب number one, Bill had a dream about winning the lottery. Doesn't say. بیل در مورد برنده شدن این لاتاری رویایی داشته؟ خیر، فکری نداشته. Number two, Bill's heart condition was caused by the accident. بیماری قلبی بیل به خاطر تصادف بوده. True. Bill was in a coma for 14 days. No, it was for 12 days. Bill's new job was in an office. Doesn't say that. Number five, the news crew bought Bill's lottery ticket for the reenactment. آیا گروه تلویزیونی بلیت لاتاری رو برای reenactment بیل خودشون میخرن؟ پاسخ فالس هست. بیل خودشون رو میخره، اما reenactment رو همینجا بگیم. enactment خودش تصویب لایحه در مجلس میتونه باشه و یا اجرا، دو حالت داره، اجرا یا پرزنت کردن هست. reenactment دوباره مجددش میکنه، یعنی تصویب مجدد قانون، و یا اینکه در این مورد یعنی دوباره اجرا کردن صحنه فیلم یا ماجرایی. خب پاسخش هم که فالس هست. 6. Winning $250,000 did not cause Bill to have another heart attack. True. خب برنده شدن $250,000 باعث حمله قلبی دیگه نشد که اینجا در بالا میگه almost causing another heart attack که تقریبا نزدیک بود به این حمله منجر بشه. و اما choose 5 new words or phrases from the article, check their meaning and pronunciation and try to learn them. خب 5 کلمه‌ای که باید از توی این متن ببینیم کلمات، میتونیم heart condition رو بگیم، بیماری قلبی، heartwarming امید بخش، higher paying job شغلی که با درآمد بیشتری هست، lucky streak که شانس های پی در پی هست، reenactment رو هم که الان خدمتتون توضیح دادم. بریم قسمت بعد. Can you understand these people? خب قسمت Can you understand these people? 154 on the street, watch or listen to 5 people and answer the questions. خب این قسمت باید به فایل صوتی گوش کنید، بعد بیایید تمرین ها رو با هم انجام بدیم. پس لطفاً فایل ویدیویی رو پاس کنید، به فایل صوتی گوش کنید و بعد بیایید قسمت تمرین ها.
What do you like eating when you're feeling a little down? Brownies. I love brownies. Chocolate brownies. My sister would always make these brownies and she would let me eat them, and they sent some to me a little while ago and they were just fantastic. Does it make you feel better? Oh, absolutely. They're great. Sometimes I give them to other people who aren't feeling so good and they feel better too. How often do you eat out? Lately I've been eating out a lot, but I try not to eat out to save money. What kind of places do you go to? I like any kind of Asian food, and steak is good, but it's kind of expensive. Why do you like these kinds of restaurants? I like them because they're different. I like to cook, and the food is different from the things that I know how to make. Do you have brothers and sisters? I do. I have one younger brother, and he's 16 years old. How well do you get along with him? Ooh, sometimes I get along better with him, depending on how much time we spend together. Are you a spender or a saver? I'm a very big spender. Can you give examples? Bags. I have a weakness for bags. I love designer bags, and when I see something in the shop which is on sale and it's half price and reduced, all my savings for the last 3 months would go on that item. So bags is a weakness. Bags, bags, bags. Have you ever taken part in a charity event? I have been a captain at the Relay for Life event in my home state in Kentucky in America, and we raise money for cancer patients. How much money did you raise? I have raised $15,000 in total. خب number one, Max says he doesn't mind sharing his brownies with friends who are also feeling down. Max میگه که says he doesn't mind، براش مهم نیست sharing his brownies که بخواد براونی هاشو که همون کیک هاش هست رو با دوستاش که اونها هم feeling down هستن، یعنی sad هستن، بیاد share بکنه. Feeling down means to be sad. Number two, Andrew likes Asian restaurants because he can't cook that type of food at home. اندرو رستوران های آسیایی رو دوست داره به خاطر اینکه اون نوع غذا رو نمیتونه در خونه بپزه. Number three, Samantha and her brother don't like each other as much after spending a lot of time together. سامانتا و برادرش وقتی زمان زیادی رو با هم بگذرونن دیگه به اون اندازه همدیگر رو دوست ندارن، به اندازه قبل همدیگر رو دوست ندارن. Number four, Zenobia buys a bag if it's cheaper than usual. زنوبیا میگه که اگر قیمت کیف ارزون تر از معمول باشه اون کیف رو میخره. If it's cheaper than usual. Number five, Skylar took part in a charity event for people who are sick with cancer. سکایلر در یک چریتی ایونتی شرکت کرد که برای کسانی که بیمار بودن و سرطان داشتن پول جمع میکردن. خب این قسمت 5 هم انجام شد. بریم قسمت انتهایی ریویو. Can you say this in English? آیا میتونید اینها رو به انگلیسی بگید؟ Do the tasks with a partner. Check the box if you can do them. خب باید بگم خدمتون که اگر بار اول هست که با این قسمت مواجه میشید، این قسمت Can you say this in English قسمت اسپیکینگ شما هست و مجموعه آنچه که در یونت 1 و 2 یاد گرفتید رو میخواد بسنجه. اگر میتونید قسمت های پایین رو بگید، چک بذارید. اگر نتونستید برگردید و اون موضوع رو در خود درس دنبال کنید، تقویت کنید خودتون رو. خب
به این شکل هست: Can you, number one, describe your diet and the typical diet in your country and say how it is changing. میتونید رژیم غذایی خودتون رو describe بکنید و رژیم غذایی معمولی که در کشور شما هست و اینکه چطور داره تغییر میکنه رو بگید که درس 1 کار کردیم. و can you agree or disagree with the following statement and say why our favorite food is usually something we liked when we were children. آیا با این موضوع موافق هستید که غذای محبوب ما معمولا اون چیزی هست که ما بچه بودیم دوست داشتیم؟ اگر موافق هستید خب توضیح بدید، اگر نه هم say why. Number 3, can you describe members of your family saying what they look like and what they are like. میتونید اعضای خانواده‌تون رو توصیف بکنید، بگید که اونها چه شکلی هستن، what they look like و what they are like از لحاظ پرسونالیتیشون هست. و can you describe some of your plans and predictions for the future, for example your education, your family life. در مورد تحصیلاتتون و زندگی خانوادگیتون میتونید برنامه‌های آینده‌تون رو و پیش‌بینی هاتون رو بگید. خب اشاره میکنم به بحث استفاده از will و going to و حالتهای دیگه که برای آینده بود استفاده کنید. و number 5, ask and answer the following questions. میتونید این سوالات رو بپرسید. Have you ever won any money? How much did you win? What did you do with it? آیا تا به حال پولی برنده شدید؟ چقدر برنده شدید؟ و اینکه باهاش چه کار کردید؟ و how long have you been learning English؟ چه مدتی دارید انگلیسی یاد میگیرید؟ Where did you first start learning؟ اولین بار کجا شروع کردید خوندن رو یا یاد گرفتن رو؟ و در قسمت آخر short movies هست. Goodwill Industries, watch and enjoy the movie. سعی کردیم که این قسمت رو در این سطح اضافه بکنیم. توضیح خاصی در مورد فیلم نمیدیم، اما فیلم رو با زیرنویس خدمتتون میذاریم که بتونید استفاده بکنید. تمرینات ریویو اند چک در اینجا به پایان میرسه. امیدوارم این 2 درس رو به خوبی پشت سر گذاشته باشید. سعی کنید کتاب ورکبوک رو هم پیگیری بکنید. آی چکر یا نرم افزارهایی هم که به همراه این بحث‌های آموزشی در خود کتاب البته تهیه کرده، اونها رو هم استفاده بفرمایید. برای تک تک شما عزیزان آرزوی سلامتی و موفقیت دارم. Hi, I'm Julie, and this is New York City, my hometown. New York City is one of the most famous cities in the world and is often called the city that never sleeps. New York City is the biggest city in the United States. More than 8 million people live here, and every year millions of tourists come from around the world. The city is known for its shopping, museums, restaurants, skyscrapers, and entertainment. New York City may not be as well known for its charity work, but the people that live here are very generous. The city is host to a world-famous organization, Goodwill Industries, a charity that has been helping people in need for over 100 years. Today, there are Goodwill stores located all over New York City. But Goodwill Industries actually started in 1902 in Boston. The charity encouraged the rich to donate used goods to the poor. The first place the Goodwill's mission spread to was Brooklyn. In fact, Brooklyn was where the name Goodwill Industries was born. In 1922, the first Goodwill chapter was opened in Manhattan. Goodwill has become one of the most well-known thrift stores in New York City. Today, there are 14 Goodwill stores in the metro area, serving 100,000 people every year. This is the Goodwill store located on the Upper West Side of New York City. It's the first Goodwill boutique at a landmark brownstone. It opened in June 2013. This particular store offers stylish, quality clothing and small household items at affordable prices. Today, I'm meeting Brandy, a Goodwill staff member, to find out more about her work. Can you tell me what Goodwill does? Goodwill is a 501c3 nonprofit that enables people to gain independence through the power of work.
And what all of that means is that Goodwill facilitates people to gain employment. People who are maybe coming from an at-risk situation, youth services programs, a homeless program. Goodwill reaches out to that community and enables those people to find gainful employment that changes their lives. And basically what that means for us here is that everything we sell here in this store, that money goes back into the programs, goes to those outreach programs, and helps those people facilitate that transition to work. Can you explain what you do in the shop? Well, I'm the Upper West Side boutique manager for 72nd Street. And what I do here at the store along with my employees is we accept donations, we process donations, price and tag them, organize the store, and put everything out for customers to come in to purchase. What kinds of things do people donate? Well, people can donate a lot of different types of things. They will donate things like shoes, clothing, used electronics, pretty much anything that they want to clear their closets of, they'll bring to our boutique, and then we will recycle them and put them out on the floor. What are some interesting things people have donated? Some interesting things people have donated. We have had everything from a bedpan to a pair of $700 leather boots. So it really runs the gamut from inexpensive to high-end designer. Where does the money you receive go? Well, basically, the money that we receive goes 92 cents of every dollar back to the Goodwill mission. And that mission, again, is to enable people to gain independence through the power of work. That could be through our youth services programs, through programs that we're running through Goodwill Industries International, or through things like our retail store here on the 72nd Street. Why did you decide to work for Goodwill? Why did I decide to work for Goodwill? Well, I'm not going to lie. I actually love shopping, and I love thrifting. Especially love finding things that have a designer look to them, but not a designer price. And Goodwill definitely has that. It allows you to have a beautiful wardrobe or a beautiful house without necessarily paying a not-so-beautiful price tag. Have you ever bought anything for yourself here? I absolutely have, probably too much, but things for myself here. I've bought shoes here, housewares. Really good. Goodwill has such a great selection, especially this location. We're really lucky we get beautiful donations here. So you can literally redecorate your entire house for the cost of what would have only been your curtains. Today, Goodwill Industries is one of the nation's most recognized nonprofit organizations. They not only sell used goods, but also help people looking for jobs. In 2010, Goodwill served nearly 2.5 million people. Over the years, numerous Goodwill leaders have traveled the world spreading the vision of helping people. As a result, there are currently 165 Goodwill organizations in the US and Canada, with 13 Goodwill-affiliated organizations in other countries around the world. None of this would be possible without the help of its volunteers and the generosity of individuals donating money and goods to the charity. And even people like me, who love shopping for bargains.